رکوردش کردی؟ آره شروعشو زدم. شروع شده؟ میخوای شروع کنیم؟ ردیفه؟ عالی. بسم الله. پیمان فخاریان حالت خوبه؟ قربون شما، مخلصیم. من دلیلی که اصلا شروع کردم بهت مسیج زدم گفتم بیا صحبت بکنیم این بود که چند نفر هی به من مسیج زدن گفتن آقا با پیمان فخاریان صحبت کن، با پیمان فخاریان صحبت کن. چرا که تو باید بگی؟ چرا خب من نمیدونم، من گفتم بیا صحبت کنیم ببینیم چرا باید صحبت کنیم. نمیدونم، لطف داشتم. آره چند وقت اکتیوین؟ یا ما اون موقعی که ما ریحون بودیم شما بودیم. آره یک تانه تو آذر 95 شروع کردیم، اردیبهشت 96 آفیشیال با اسم یک تانت بود. قبلش چیز بود، اسم یک تانتو نداشت، همجور بود. با اسم رمزی چیزی بود؟ با دامین مای گیر باکس بود اون زمان. این دامین همطوری بود، ولی با اسم یک تانتو لوگو دار بشه و هویت دار بشه اردیبهشت 96 بودی دیگه. اون موقع ریحون بودی. آره ولی تو قبلش یه چند تا کار دیگه هم اومدی بکنی بعد رسیدی به یک تانه، درسته؟ من خودم آره ببین، ما از سال 91 شروع به کار کردم، این طرف اون طرف بودم. بعد سال 90 چیز بودم، شریف میخوندم درس. بعد سال 93 از اون شریفیاشی یا از این شریفیاشی بستگی داره این چی باشه اون چی باشه. نمیدونم نچسبن دیگه، امیر کبیر و شریفی ها نچسبن. خود کجایی؟ هیچ کدوم. خدا رو شکر. حالا اینقدر که میگن چیز نیست. شریفی ها من بیشتر از امیر کبیر دوست دارم. البته همه خوبن، کامل ترن شریفی ها، یکم همه خوبن. فکر از این حرفای چیز جنرال همه خوبن. ببین این شکلی بود که بخوام بهت بگم سال 92 93 ایران بودی اون موقع؟ من 2014 ایران بودم، یعنی میشه 8 سال پیش. 92 میشه دیگه، 90 همون 92 93 میشه، همون موقعی که تو دقیقاً اومدی. من اولین سایکل آواتک بودم. آفرین. اون زمان تازه راه افتاده بود، اصلا فضا قبلش که نبود، فضا استارتاپ اینا تازه راه افتاده بود داخل شریف. مثلا قشنگ یادمه اون موقع چیز بود، چی بود، ویکند، استارتاپ ویکند بود سال 92 اینا. نه بعد همون سال یا سال 93 چیز راه افتاد تو شریف اکسلراتور راه افتاد اگه اشتباه نکنم، و بحث چیز بود، استارتاپ تریگر داخل شریف بود که بعدم آواتک و اینا رو داشتیم همون سال 92 93 که اونم اون سمت سراوا. شریف اون موقع اکسلراتور نداشت که همین بچهای کافه بازار ازش اومدن بیرون، اون قدیمی تره. بچهای کافه بازار اگه اشتباه نکنم تو اکسلراتور نبودن، مطمئن نیستم بوده باشن، فکر کنم نبودن، ولی همون سال 92 93 دیگه جو گرفته بود دیگه، همه راجع به استارتاپ ها حرف میزدن. بعد سال 92 هم بود. اینجوری آشنا شدی؟ یعنی با جو استارتاپ؟ با جو قشنگ با جو. ببین سال 92 93 دیگه بعد از انتخابات روحانی هم بود. بعد فضا هم فضای تعامل و فکر کنم هنوز برجام نشده، ولی فضای این بود که تعامل کنیم با دنیا و اینا، یه فضای خیلی متفاوتی از الان بود دیگه. جو بود. خیلی از دوستای منم اومدن مثلا استارتاپ های مختلف رو انداختن اون زمان. مثلا علی بابایی اومد چیزا رو انداخت، تورو رو انداخت. همون سال منم توی همون جو گفتم خب بریم استارتاپ را بندازیم. یه استارتاپی رو شروع کردیم تو حوزه بخوام بگم کار اداری حقوقی، اگه بخوام خلاصش کنم. وکیل بود اسمش. رفتی سمت جای درستی پس همون از همون اول تقریبا. نرفتی سطح این بیزنس های مثلا کانسیومریه؟ نه اون سخته. گفتیم جای راحت باشه. بعد رفتیم سمت وکیل و اسمش وکیل بود، یعنی وکیل گذاشتیم اسمشو. کارش این بود که یکم هوش مصنوعی نداشت، بهت بگی آقا چیکار کنی دیگه، الان توی ماشین اومد از رود رد شد، پاتو از دست دادی، کلت خونی شد، فلان شد، بدونی آقا برام تو این ببینم کجا برم دیامو بگیرم. انا این سطح ناآگاهی خیلی زیاده. از چیزام شروع کردم، از اصفهانم شروع کردم، اداره کار. خیلیا نمیدونن مثلا قوانین بیمه بیکاری چیه، یا کارفرما. ببین تو مثلا خود کارفرما بودی تو ایران، میدونی قوانین کار تو ایران چقدر سمت کارگره. خود کارگر اینو نمیدونه تو ایران که انقدر مثلا قانون پشتیبانشه. تو میری اداره کار 99% حق طرف کیو میگیره؟ طرف کارگر رو میگیره دیگه، درسته؟ اینا مثلا نمیدونن ملت. بعد این بود که با هدف آگاهی بخشی اینا بیایم پروسه ها رو براشون بیاریم. یعنی چه کاری کردیم؟ یه تیمی هم درست کردیم. بعد رفتیم و جلو رفتیم. اون زمان فناپ هم چیز زده بود، اکسلراتور رو زده بود، از این دورا زده بود که از تو دلش آروان اینا اومدن بیرون. چی بود؟ تریگاپ بود اگه اشتباه نکنم اسمش. رفتیم اونجا هم ارائه دادیم و ارائهمون قبول شد و گفتم پاشیم بیاین اینجا و نرفتیم، خودمون کارمون رو کردیم. شکست خوردیم. تکی بودی ولی ها، یعنی قبلش تکی بودم. آره من نرم خوندم. شکست خوردیم، یعنی تیم خوبی نبود. نرم. آره. بعد ببین چیز بود، تیم خوب نبود، اینجوری بگم.
مثلا من یکم انرژیم زیاد بود، شاید مثلا 200 300 ساعت مثلا ماهانه وقت می‌ذاشتم، بقیه خب داشتن جای دیگه کار می‌کردن، مثلا خیلی فاز خیلی کره مثلا استارتاپ و اینا نبود، کار نکرد. خب این کار نکرد. بعدم یه چجوری استارتاپ فهمیدی کار نکرد؟ چون فکر کنم 2 تا استارتاپ قبلش داشتی که هر 2 تا کدوم داشتم سر 1 سال. زیر 1 سال، سر که 7 8 ماه. دمت گرم که زیر 1 سال فهمیدی. یعنی فیل فست خیلی مهمه و اینا آره. 4 سال گیر کرده بودی بعد میفهمیدی. آره ما دیدیم نه تیم کار میکنه نه پولشو داری. اینم انگار وقتی میری جلو خودت این حس رو میگیری که نزدیکی یا دوری، یا مثلا یه موقع یه چیزی میخوای بزنی بعد مثلا دوری خب از اون فضا. این اولیه که دیدیم تیم کار نمیکنه دیگه، منم که پول ندارم برام هایر کنم، همین وکیله. آره، و منم خیلی شخصا اعتقاد به این که جذب سرمایه بکنم و اینا خیلی ندارم و نکردم تا الان. یعنی خود یک دانه تا ما جذب سرمایه نداریم، اصلا نداشتیم. بوتسترپ. آره خودمون بکنیم بره سریع جلو، یه پول بذاریم در بیاد اینا. بعد دومیه سمت خونه‌های هوشمند و اینا رفته بودیم، جوگیر مثلا سال 2014 2015 ترند دنیا آی او تی خونه هوشمند اینا رفتیم این سمت. اینم بعد 6 ماه سر و کله زدم با اینا اونو مشتری براش پیدا کنه، اینا فهمیدم خیلی زوده است، این جاش نیست ایران. الان 2022 من فکر می‌کنم الان تو ایران جاش نیست اون چیزایی که اون موقع ما داشتیم فکر می‌کردیم. اینا بی خیال شدیم. چیپ وارد کردیم از چین و می‌خریدیم من بازار جمهوری اینا و یه سری کار می‌کردیم و سه چیزای بالا درست کردیم، کسی نمی‌خره اینا رو، یعنی اصلا فضاش نیست. چی رو سر چیز وصل می‌کنی به در خونه قفلت هوشمند بشه و فلان بشه و یه سری از این نور رو خودش اتوماتیک هم زیاد کنه. کار می‌کرد. حالا چیپ چینی ما آشغالی می‌خریدیم 3-4 روز کار می‌کرد. مثلا یه چیزی شبیه رینگ آمازون دیگه. آره آفرین. یا مثلا چیز نست گوگل، آفرین، از اینجور چیزا. دقیقاً یه چیپ ست گرفته بودیم که اینو وصل کردیم، یه اپ اندروید بایست زده بودیم تو سقف گذاشته بودیم، این دمو محیطو میگرفت و مثلا ما می‌خواستیم کانکتش کنیم و خیلی دور فضای ایرانو مثلا 90% خونه و چیه کولر آبی دارن، چیو میخوای به چی کانکت کنی آخه اصلا اول داری آب بریزی، چراغام همه از این چیزی نیست که تو مثلا بتونی خیلی کنی. پرت بودیم دیگه، بچه بودیم. نه البته من فکر میکنم خیلی هم اتفاقا پیشرو بودین. حالا من برام جالبه بدونم که اجرای مشکل داشته، فروش مشکل داشته، کامپتیبیلیتی نبوده، ولی تو این کیس من فکر میکنم مشتریش نبود، هنوزم فکر میکنم نیست. مشتریش یه طبقه لاکچری ان تو ایران که من حداقل با اونها ارتباط نداشتم، که اصلا سراغ نداشتم با اونها ارتباط داشتم. سازی باید می‌ذاری. خیلی آفرین، از اونجا باید شروع می‌کردی. دقیقاً خیلی فضا ندیدم که بگم آقا مثلا پس از 5-6 ماه راهشو پیدا کرده باشم. ولی شاید مثلا میگم شاید باید بری سمت بیلدره، اون که داره خونه میسازه، که همون یعنی نباید بری سمت مشتریه. اتفاقا این کارم کردم، یعنی بگم هم اصفهان این کار کردم هم تهران این کار کردم، رفتیم با یه سری آرکیتکت کار کردن، اینا هم لینک زده بودیم و اینا که بیا این کارا رو بکنن. شاید بلد نبودم اینجوری بگم، چون ببین شارک تانک، این آمازون رینگ اول تو شارک تانک بودش، یعنی یه نفر رفت این ایده رو پرزنت کرد، اون موقع اسمش یه چیز دیگه بود، لاک باکس یا همچین چیزی. لاک باکس بود. بعد اونجا یعنی توی شارک تانک یه برنامه تلویزیونی که ملت میرن آیدیاشونو پیچ میکنن و اینوسترها اونجا همونجا میتونن مثلا قبول کنن که پول میذارن یا نه. این الان یکی از بزرگترین لاستای برنامه شارک تانکه که اونجا همه مسخرهش کردن، گفتن این چه ایده یا نمیدونم اینا. بعد آمازون رفت نمیدونم چند بیلیون دلار خریدش و جزو یکی از سرمایه‌گذاری‌های مثلا شارک تانکه. ولی میفهمم چی میگی، یعنی برای ایران زود بوده هست، ولی من الان خونه‌هایی دارم میرم که واقعا خیلی اتوماتیده. آره یه بخشش هم اینه که ببین این حالت تو نمیخوای این بی تو سی طور باشه، یعنی قرار نیست بیلبورد بری به آدم بیان استفاده کنن، یه جورایی بی تو بی همونی که خودت گفتی بری دنبال معمار خونه سازه بساز بفروشه. اینا هم اولا که خیلی آدمای راحت اعتماد کنه و توی مثلا بعد آدمای پولدار گردن کلوف، تو مثلا من اون سن مثلا چند سالم بود، 22 سال میشه، 22 سالم بود، به شکل بچه تو رو میبینن. سخت بود، شاید تلاش میکردیم بیشتر میرفتیم تو میشد، ولی هم از یه طرف زود بود هم از یه طرف سخت بود. حالا ما 5-6 ماه تلاش کردیم ببینیم باشون میتونیم کاری بکنیم، ما نتونستیم کاری بکنیم، شاید کم تجربگی بوده، ممکنه این باشه، ولی که من زود بود دیگه. از اینا گذشتیم. بعد من یه تیم داشتم پروژه تشکیل میدادیم سوال. خب این طرف اون طرف پروژه میگرفتیم، پروژه دان میکردیم. من اومدم پیش علیرضا ناظم زاده که یه پروژه بگیرم ازش، با هم حرف زدیم، گپ زدیم، خوش اومد. بعد 80% استارتاپ‌ها اینطوری شروع شده. گفت بیا اینجا با هم کار کنیم، تو باش سی تی او منم سی او، با هم بزنیم.
شروع به کار کردیم 3 ماه 4 ماه بعدم یک تا نت از توش اومد بیرون. تو پس CTO بودی؟ من اول کار CTO بودم داخل یک تا نت، بعد یه دوره شدم مدیر عامل، الانم CTO/CPO. چرا این اتفاق افتاد؟ ببین بک‌گراند علیرضا بک‌گراند مالیه، یعنی مالی خونده و تو بازار مالی هم فعال بوده. پس CPO هم شدی. منم بک‌گراند خیلی فنی و محصولی طور بوده، فاز اینطوری. فنی ها ولی محصولی نیستن عموما و این داره دهن منو سرویس میکنه جدیدن. آره میفهمم چی داری میگی. مثلا نمیدونم پس چی شده ملت فنی شدن. اگه تو پروداکتت نمیفهمی، فقط یه عشق برنامه‌نویسی بوده، عشق مثلا یه چیزی از توش درم نیست، میدونی؟ یعنی این مشکل رو من خیلی دارم میبینم. یعنی تو احساس میکنی که اون پسر بچه فنیه، دختر فنیه، اون یه علاقه هم به ساخت داره که رفته راهش رو یاد گرفته دیگه. مثل یه پیانیست میمونن این برنامه‌نویسا برای من که نوت‌ها رو بلدن ولی اصلا حال نمیکنن با آهنگ زدن. ببین اینجوری بگم، ذهنیت به نظر من خیلی مهمه، کالچری که آدمای فنی توش رشد میکنن. خب کالچر به نظر من خیلی مهمه. بعد و اینکه چقدر این کالچر رو تونستن نگه دارن تو خود یک تا نت. من اینو بگم که تا الان تو خودت CPOی، خب یعنی از عالم پروداکتی، اینجوری بگم تا 2.5 سال پیش اگه اشتباه نکنه ما رول PM داخل یک تا نت نداشتیم. ما تو ریحون که اصلا نداشتیم. ما اولین بار خودمون ما خیلی مونولیت توری میرفتیم جلو و کارم میکرد، باحالم بود. ولی ما الان اتفاقا مثلا سر ترایب خیلی زود الان توی تیم 55 نفره الان مثلا 2 تا PM داریم. منطقی. ولی از سر همون داستان برنامه نویس پروداکتی نیست داره میاد، نه از سر اینکه کار درست PM داریم. همین. خب ببین کره اولی که خب مثلا با خود من کار میکردن 5-6 نفری که اول کار توی یک تا نت استخدام شدن و امروز هم خدا رو شکر که اکثرشون هستن، همشون هستن یا اکثرشون هستن، اینا چون با خود من کار میکردن. منم خب بیشتر از اینکه آرزوه دیگه، بیشتر از اینکه آرزو باشه یه آدم فنی خفن باشم، آرزو این بوده که یه چیز خوبی بزنم دیگه، یه محصول بزنم. برای همینم رفتیم سمت استارتاپ اینا. این بچه‌ای که با خود منم کار کردن این ذهنیت رو پیدا کردن، این شکلی هم شدن. اما این تو خودت یه چیزی دوست داری فنیت پروداکتی باشه، بعد میای با یه لایه کار میکنی، اینا این شکلی میکنی یا تو این جهت قرار میگیرن، ولی برق دوزشون کمتر از توه. اینا قرار نسل بعدی رو پرورش بدن، درسته؟ نسل بعدی دوباره دوزش کمتر میشه. الان یک تا 130 نفره، دپارتمانش کلش 370-80 نفره، دپارتمان تک پروداکتی 130 نفره. تو 130 نفر دیگه یه سری هستن که تو چالای دورن از تو. و جنرال چیزی که دیدن همون برنامه نویسی کردن و تهش من میخوام بگم از سمت برنامه نویسی بیای سمت انجینیرینگ، یعنی از فاز دیولپمنت به انجینیرینگ نزدیک بشی، یکم بهتر پرابلم رو بفهم روش کار کنی. ولی تهش من اینو خیلی پیدا نکردم بین فنی ها که با تمام وجود رو پروداکت و یوزر فوکس کنن. میدونی چی دارم میگم؟ یه جوری هم با هم تناقض داره سوال. یعنی هر میره جلوتر یه چیزایی مثل ریلایبیلیتی سیستم، اسکیلبیلیتی سیستم، کیفیت کد، اینا اول کار که داره بوت استرپ میکنه MVP میسازه، اینا که مهم نیست، میری جلو مهم میشه. بعد فنیه به مرور به اون سمت اصلا بایاسدار میشه، کمتر پروداکت و یوزر رو میبینه. خب و فکر کنم این اجتناب ناپذیره. این میشه من خودم از رول الانم که CTO/CPO راضی نیستم. اصلا CTO نمیتونه CPO باشه. نمیشه اصلا دیگه الان کار نمیکنه. یعنی تو به هر حال هوایی یه طرفا باید بیشتر داشته باشی. اصلا 2 تا سی هم هست. نمیشه. آره نمیشه. الان مثلا میخوام دپارتمان رو جدا کنیم، پروداکت رو جدا کنیم، تکم جدا کنیم. خب نمیشه. ولی اینی که داری میگی هست و ما هم دقیقاً رول PM و وقتی وارد یک تا نت کردیم که دیدیم این تیم تک دیگه اینجوری کار نمیکنه. چقدر جالب، چون مشکل تو کاملا برعکس مشکل ماست. شما تیمتون یکی بوده، 2 تا بوده، میخواین یکی بوده میخواین جداش کنی. ما هم از همین اول انجینیر پروداکتمون جداست، اصلا دیسکانکت، رسما دیسکانکت. میدونی؟ البته پروداکت ترایب یکم فرق میکنه. یعنی ما انگار داریم، چون کامیونیتی پلتفرم ساختن یه چیز داره. به من لهجه دادی. آره اسپانی گیراست. کامیونیتی پروداکت ساختن، کامیونیتی پلتفرم ساختن یه چیز داره. انقدر
مثل هواپیما ساختنه. خب تو بعد سیستم یعنی قبل از اینکه پروداکت برسه که بخوای پروداکت رو بسازی باید کلی پیچ و مهره و سیستم برقرسانی و اینو اونش رو بزنی، اصلا هنوز نرسیده بگی آقا این هواپیمای بالش اینجوریه، دماغش اینجوریه، اونش اینجوریه، اینش اینجوریه. واسه ما یه دوره خیلی زیادی حتی تا به الان انجینیرینگ لد فقط دارن میسازن و زیرساخت که اصلا شاید هم یو آی هم اصلا نداره. میدونی یعنی مثلا چه میدونم این سینگل ساینانه رو بسازی، نمیدونم تمام این اوآتا رو بسازی، تمام این زیرساخت رو بخوای بسازی و هنوز اصلا به یو آی نرسیده. بعد ما الان یه مدت ما مثلا منم به عنوان سی پی او اینجوری هم که خب بسازین تا به ما بگین پس وقتش بود که نوبت ما شد به ما بگین. میدونی و همینجوری داره میره جلو و یکم چیزه کاری که داری میکنه خب متفاوته دیگه. یعنی تو بیست هم روی این نذاشتی که من سریع ام وی پی درست کنم سریع بدم بیرون، اصلا نمیتونی این کارو بکنی. خب بیست یه چیز دیگه است. ام وی پی شاید نمیدونم میدونی این سایت جوابگو رو میشناسی شبیه کورا، اون ام وی پی ترایب. چه جالب. نمیدونستم. یعنی ما اول اونو ساختیم بعد گفتیم بریم اینو اونور بفروشیم. اپروچش قشنگ بوده. نمیدونستم اینا. جالب بوده. چون خواستم بگم اگه تو از مثلا زاویه اینفراستراکچر وارد چی، چون اینفراستراکچر کار میبره دیگه، ممکنه یا بخوای 2 سال 3 سال 4 سال سرمایه گذاری کنی که آیا برگردد برنگردد، خیلی هم چیز سخته. یعنی من همیشه میگم این بچهای آروانینا کلا حالا اینم پول بزرگی پشتش بوده، نباشه اصلا ساخته نمیشه که، هزینه‌اش خیلی زیاده، نقطه سودآوریش هم اون خیلی دوره. آره تا یه چیز خیلی مثلا یک تانت این شکلی نبود که بعد 6 ماه شاید زودتر سوده شد. خب این خیلی ایزی تر ساختش تا یه چیزی که تو امروز سرمایه گذاری کنه آیا مثلا برمیگرده بر نمیگرده، حالا تازه محصوله بخواد 3 سال دیگه هم بیاد بیرون که خیلی ما مثلا همینا رو یاد گرفتیم دیگه. ما همینا رو یاد گرفتیم که هر چقدر بخوای بهونه بیاری پروداکتت گنده است داری اشتباه فکر میکنی. یعنی واقعا باید زود به سوددهی برسی، زود. من این چالش رو با چند نفر دیگه هم دارم، هرچی میگم آقا داداش از همین الان باید پول داری، نه من باید اینجوری بشه اینجوری بشه اینطوری. یا مثلا همین بهونه که نه آقا این پروداکت، همیشه با هر کی صحبت میکنی فکر میکنه کیس خودش استثناست. میدونی یعنی نه مال ما پروداکت اینطوری نیست، نه میگم باباش این نه همه کتاب نوشتن دیگه، این نه هم خودت هم رفتی. ما حالا هم ادعا نداریم کتابا رو خوندیم اشتباه رو نکردیم، ما کتابا رو خوندیم اشتباه هم کردیم. یعنی دیگه همین دیگه الان یواش یواش 35 36 37 سال طی داره میشه، هنوز داری همون اشتباه رو داری میکنی باز دوباره. ولی ما ترایب هم دیدی که یه ورژن، من اصلا هنوز ایران بودم جوابگو بود بعد رفتم کانادا. آها نمیدونستم. جالب. ببین من اینا یه تفاوتی میبینم بین اینکه تو بخوای سودده بشی یا بین اینکه یوزرت پیدا کنی یوزرت بیاد بچسبه بهت. خب دو تا چیز متفاوته. تو ممکنه اصلا پروداکت رو دیزاین کنی برای اینکه اصلا تو فکرت هم نیست که سودده بشه. میدونی چی میگم؟ یعنی مثلا میخوام بگم تو گوگل چجوری ممکنه برات مهم باشه که مهم نیست سودده بشه؟ این چه حالتیشه؟ میخوام اینو بگم مثلا تو گوگل تو میگی آقا ویژن من اینه که شیر اینفورمیشن کنم، این حالت خوبشه. حالت بعدش هم اگه بخوام یکم مالیشس بهش نگاه کنیم اینه که اون پشت همه اطلاعات مال من باشه. حالا گوگل مپی هم هست خیلی جواب این وسط عجب چیز تمیزیه. یه راه اینه از اول فکر کنیم از گوگل مپ چه جوری درآمد زایی کنم، پول چه جوری در بیارم. یه راه اینه که خب من این برام مهم نیست چیزی که اون زمان تو گوگل اتفاق افتاد دیگه، من اینکه پولمو از ادز دارم انقدرم دارم هر کاری بخوام میکنم. اینجا برام شیر اینفورمیشن مهمه، همه آدمو ببینم کجا میرن، لوکالشون کجاست، بقیه بخوان چیزای لوکال ببینن بیان اینجا. حالا اینو درست میکنم میدم به ملت. الان گوگل مپ هنوز سود ده نیست دیگه. تو ببین 2005 زدن اگه اشتباه نکنم هنوز بالای 100,000 تا ریکوست بخوای به گوگل مپ بزنی باید پول بدی. با پول بدی ولی خود بیزنس گوگل اصلا نمیخواد گوگل پول دراره. بحثش مثلا پول آفره همین نمیخوام بحثش اصلا پول در آوردن نیست. منم میخوام همین دو تا نکته که گفتی فرق داره. ولی یوزرشو گرفته میدونی. اون میگه من سریع بسازم. خود گوگل مپ ورژن اولش تو 2 ماه اومده بیرون. بری بخونی خیلی جالبه. میگه تو 2 ماه اینو بوت استرپ کردن دادن بیرون. خب نبود بقیه اومدن عجب چیزی یوزر بیسشو پیدا کرد. بعضی دیگه اصلا تو من چیزی که دیدم اصلا ببین حالا مثلا یه لایه اینه تو بگی آقا من الان به سودآوری فکر نمی‌کنم فلان که به نظر من غلطه تو ایران این چی اصلا فکر نمی‌کنم. حتی خونم گوگله که یه پولی اون پشت داره از جای دیگه چی داری آخه می‌بینی. یعنی اینکه باید باشه. حالا یه موقع اینه که میگه آقا من اینو که پیدا نمی‌کنم چی مثلا ولی فوکس می‌کنم رو یوزره. من یه سری می‌بینم میگن رو یوزرم ولش کن. من برام فعلا اینفرا بسازم 3 سال دیگه یوزرش پیدا کنم. اینو که اصلا من دیگه قبول ندارم. اینفرا رو میسازی میبینی یوزر نیست بعد 3 سال. و واقعا همه الان داخل ایران سرمایه گذاری شده نام نمیبرم ولی هستن شرکتایی که از جنس من میخوام بگم 30 میلیارد تومان 20 میلیارد تومان 50 میلیارد تومان سرمایه گذاری کردن یه چیز ساختن الان دنبال اینن یوزر پیدا کنن. یوزر هم دارن میخرن.
و اشتباه خیلی بزرگیه. خریدنشو بگم چه شکلیه. سرویس شما مفت دادن دیگه. شما فروش یوزر یه جوری سرویس مفت دادن. میدونی چی میگم؟ سرویس تو رایگان بده، بیاد استفاده کنه ببینیم چی میشه. بعد میگه یوزر پیدا. آرگومنت ما تو ریحون همیشه همین بود دیگه. یعنی ما مثلا یه چالنجی که با سرمایه‌گذارامون داشتیم اینطوری بود که می‌خواستیم سری رشد باید نشون بدیم. بعد اون موقع هم داشتی مقایسه می‌شد. مثلا داشتی با یه بیزنسی که تو ترکیه است، یه بیزنسی که مثلا توی آمریکاست، داری مقایسه می‌شی. مثلا میرفتن آمار آمریکا رو در میاد میگفتن این 2 سال اول سیملس و فروش اوردراش اینجوری بوده، شما چرا اینطوری نیست؟ بعد ما هم توی پوزیشن مثلا اون تخفیفایی که ما میدادیم یه جوری داشتیم اوردر می‌خریدیم. یعنی داشتیم عدد از چارت هم داشتم می‌خریدم، چارت هم داشتم جنریت می‌کردم که من اینقدر پول بدم این چارت من گروت رو اینطوری نشون بده. ببین یه جایی جواب سهل دیگه. شما اون زمان رقیبتون کی بود؟ اسنپ فود هم همین کارا رو می‌کرد. وحشیانه تر از شما بعدش اومد دیگه. وحشیانه تر از شما همین کارو می‌کرد. با چیز بودو فود بود چه بود؟ آره بودو فود اسنپ فود. خب اونم همین کارا رو می‌کرد، خیلی بیشتر از شما هم می‌کرد. ولی اون کلا مدلشو بسته بود رو اینکه میام میگیرم دیگه، تیک اوور میکنم، بعد هر کاری خواستم میکنم. یعنی مدل یه جوری دیگه بسته بود. راکت اینترنت با مدل سراوا متفاوت بود. مدل اونا این کارو 100 بار کردن. پول میریزیم تا مارکت رو بگیریم. با اسنپ هم این کار کردن. اگه یاد باشه ارزون بود اسنپ ماشین. بعد یهو قیمتو عوض شد. یعنی مارکت رو که گرفتن، چیزو که یوزرها رو که ترین کردن و کوکتشون کردن، بعد دیگه حالا قیمت‌ها رو شروع کردن دوباره درست کردن. ولی این بحثو چون تازه من کردم و یه چیزی هم جدیدن دوباره تو توییتر خوندم، یه نکته وجود داره. هیچ کدوم از این حرفا غلط نیست، ولی چند تا چیز عوض شده. یکی این که من و تو عموما اگر راجع به این مسائل صحبت می‌کنیم داریم راجع به کی صحبت؟ داریم راجع به گوگل حرف میزنیم. گوگل 1998 توی امریکا که اصلا فرهنگ و کالچر کاپیتالیسیون اینجوری بود که آقا بپاش بره ببینیم چی میشه، نشدم نوش جونه. میدونی این اولا اونجا بود. دو، داریم راجع به 1998 هم حرف میزنیم. الان من حتی تو توییتر دیدم یه رشته توییت داشتم میخوندم که اصلا الان تمام استارتاپ ها، همه استارتاپ های دنیا با مدل مایندست 13 سال پیش دارن کار میکنن. یعنی بعد استاک مارکت و اینا هم خوب بود، همیشه آل تایم بودیم، همیشه سرمایه داشت برمیگشت، پول زیاد بود. میدونی الان بعد از این کرونا و بعد از این داستان چین و بعد از این داستان جنگ و بعد از این که اصلا نیو ورلد اوردر داره میشه و داره شیفت قدرت اتفاق داره میفته، آرگومنت این بود که آقا دیگه این اصلا بحث اونورا، بحث آمریکاست، این ویسیا دیگه نمیتونن با مدل 13 سال پیش کار کنن. الان دیگه اینطوری نیست بتونی پول بپاشی گروت بکنی به هر قیمتی بعدم فکر کنی. قبلا آرگومنت توی سیلیکون ولی اینجوری بود که آقا بعدم میشینیم فکر میکنیم چجوری پول داریم. میدونی بعدن میدونی توییتر دنبال پول در آوردن نیست. میدونی حالا توییتر که اصلا یه اینجوری شده که من اصلا چیزم پالیتیکس دست منه، من میگم رئیس جمهور بعدی کیه، من تعیین میکنم که کدوم اکو چمبر بیشتر بشه. ولی این دو تا اتفاق افتاد دیگه. یعنی ما داریم با مدل سیلیکون ولی میریم که مدل سیلیکون ولیش تو خود سیلیکون ولی دیگه الان کار نمیکنه. میدونی همون داستان مثلا نصف ترموستات هم که تو داری میگی، ببین اونم نصف ترموستات و اینا هم همه از سال اونم تونی فیدل ساخته دیگه، نصف مال کسی که آیفون رو دیزاین کرد و اینا. اونم خودش مثلا چرا نست 1998 و اینا نیومد؟ میدونی چرا بعدن اومد؟ ببین یه سری زیر ساختم ساخته شد که بعد یه سری اتفاق افتادن دیگه. ما بدونیم که این زیر ساخت‌ها اتفاق افتاده باشه، تو اینا رفتیم یه سری کارا رو انجام دادیم. میدونی یه بخشش اینه که داری میگی. حالا این چیزی که گفتی راجع به مثلا تو خیلی بیشتر از من میدونی، من همیشه لوکال بودم. میدونی چی دارم میگم؟ یعنی هیچ وقت اونور نمیدونم چه خبره، آمریکا نمیدونم چه خبره. ما حالا اونور رفتیم ندیدیم، ما هم تو اینترنت خوندیم. خب خیلی نمیدونم چه شکلیه. اما مثلا من داخل خود ایران مثلا رید هافمنو خیلی دوست دارم. خب فاوندر لینکدین. آره و این پادکستش ماسترز اف اسکیل خیلی من دوست دارم. خود من خیلی ازش چیزی یاد گرفتم از باب زیر ساختی و سازماندهی و کالچرال اینا. ولی این آدم یه مایندستی داره که تا میتونی پول جذب کن برای استارتاپت، هر چقدر پول میخوای پول بگیر سهام بده پول بگیر میونه کلمه رو بگم. این اتفاق برای ما افتاد. ما می‌خواستیم سرمایه جذب کنیم و اینا، مثلا یکی میاد میگفت آقا من ترایب بعد مثلا می‌خواستیم مثلا یارو میگفت آقا من 100 تا بدم فقط من بیام تو، منم توی این راوندتون باشم و اینا. بعد ما هم پول دیگه نمیخواستیم، هم دیگه خب نمیخواستیم مثلا ورداریم مثلا یکم سهام دوباره بدیم و اینا. بعد فیدبکی که میگرفتیم این بود که آقا هر کی پول بدونه ورداره، فکر نکن مثلا نمیدم، پولو وردار، کشو وردار، فردا یه دنیا عوض میشه، اصلا قابل پیش بینی نیست، فردا یارو پول نمیده بهت، کس 1000 تومن هم بداد بگیر. آره حالا این من چیزشو خواستم بگم ما این تفکرات آخره ایران میخونیم، بعد مثلا تو ذهنمون میشه خب دیگه رید هافمن گفته،
بعد این خب این پشتش چی آخه داریم راجع به جی دی پی آمریکایی حرف میزنیم که 70 80 برابر جی دی پی ایرانه که تازه جی دی پی ایران که همش نفته. راجع چی داریم حرف میزنیم؟ راجع اون اقتصاد داریم حرف میزنیم، راجع به اون پول داریم حرف میزنیم، راجع به اینجا اصلا میگه برو با انقدر با اینوستر صحبت کن تا یکیش بهت بده. اینجا با 3 نفر حرف بزنی تمام میشن 5 تا 6 تا 10 تا تاش دیگه. بعد اصلا میخوام بگم اونجا، حالا من تجربه اووری ندارم ولی چیزی که خوندم و چیزی که دارم تو دوستا اطرافیان میبینم اینه که مثلا کانادا که خب اقتصاد خیلی کوچیکی نسبت به آمریکا داره، سیلیکون ولی که نداره که نسبت به آلمان و یوکی اینا هم کوچیک‌تره. کانادا چه تو میری لیست سی وی ای رو نگاه میکنی که فعالن و کارهایی که کردن رو بررسی میکنی، میبینی آقا اینا 300 تا سی وی چیز میگم سی وی سی دارن، 300 تا وی سی دارن که عدد رقم گنده. خب بعد میام اینجا مثلا نگاه میکنی، بعد مثلا حالا تو خودت شاید تجربه تو خیلی بهتر باشه، کانادا شبیه ایرانه ولی فقط آمریکا اینجوریه ها، هیچ جای دنیا اینطوری نیست. منطقی هم هست چون اونجا پول هست، یعنی آمریکا انقدر پول هست. یوکی دوباره بعد از این حالا بخوای بگی یوکی و جرمنی پول داره، حالا ندرلند جدیدن مثلا خیلی انقدر نه. حالا میخوام بگم این ریت هافمن از اون تفکر پول هست، وی سی هست، تو فقط ریس کن بعدن نیاز میشه شرایط تغییر میشه، افیشنسی مهم نیست، ایناشو گرفتیم. بعد بعضی میام تو ایران میگیم خب مهم نیست که به بیزنس پلن فکر کنیم، مهم نیست پول از کجا در میاد بزن. آقا این ایرانو داریم حرف میزنیم دیگه، اقتصاد که ورشکسته است، خیلی اوضاع ردیف نیست، کلا هم که 5 تا پول دارن، یعنی حداقل ممکنه این سری جا پول کوچیک از جنس 100 تومن 200 تومن 500 تومن میلیون تومن داشته باشن که خب یه گنده میخوای بسازی کاتش چند جان 5 تا دیگه چیکار میخوای بکنی؟ خب این تفکر جواب نمیده. بعد 5 تایی هم هستن که ماشاءالله به پول رو میدن، یه 30 صفحه کانترکت جلوت میذارن که تقریبا بعدش به عنوان فاندر هیچی نداری، هر چی میخوای اونو داری دیگه. تو بهتر از هر کس خودت اینو تجربه کردی. اشتباه میکنن، خودشون هم میدونن اشتباه میکنن ولی باز میکنن. آره خیلی جالبه، نمیدونم چرا این درکم نمیکنم. به خاطر اینکه تو ایران پول نیست اقتصاده، عدد درصد رو باید گنده کنی که تازه شاید یه عددی باشه که مثلا منطقی باشه. اونجا تو وقتی مثلا میان به مسخره ملت میگن آقا سی ای او باکس مثلا 2% بیشتر نداره، یا توییتر جک دورسی 2% داداش بیلیون دلار رو نداره. ولی میدونی اینجا ما یکم قیافه قضیه رو و کنترل میخوان ازت بگیرن. قضیه کنترل بیشتر از همه. یعنی فکر میکنن که یه پارادوکسی، منم درک میکنم اون طرفا ولی یه پارادوکسیه. ببین میگه که هر عدد بیشتر از 50 میلیون تومان تو خواستی خرج کنی من تایید بدم. والا غیرتا اصلا برای چی داری سرمایه گذاری میکنه رو من اگر انقدر بهم تراست نداری؟ یعنی یه بیس تراستی مشکل داره از بیس وقتی داره پولا خرج میکنه که میخواد کنترل رو دستش بگیره. اون طرف تو آمریکا حداقل چیزی که میبینی این نیست، این سهام هم داره تاش کنترلر فاندر داره تا یه جای دیگه، تا زمانی که پول ریخته بگیره کاری کنه عملاً گار ریخته دور. آفرین. خب اینجا که نیست، نبایدم باشه. شرایط اقتصادی هم یه چیزی، چی داریم حرف میزنیم؟ بعد بابا ببین اونور میسازه به هدف تو الان داخل ترکیه، درسته؟ منم تورنتو، کانادا. تورنتویی؟ این ترکیه برای کار می‌کنی؟ چه یه دفتر دارین اینور؟ ترکیه دفتر داره. آره ولی من نرفتم. ایرانی‌ها رو میارین ترکیه ها؟ ایرانی‌ها رو میبریم ترکیه. بعد اونا که دوست داشته باشن میمونن، ولی هدف اینه که همه رو میاریم کانادا بعدش. نه خوبه، نایس. یعنی چون ما نمیتونیم قانونا با ایران کار کنیم، از ترکیه بیان. از یعنی اگه میخوای از الان شروع کنی برو اول ترکیه، بعد کاراتون میکنیم بریم اونور. گرفتم. نایس. چی می‌خواستم بگم؟ یه چیزی می‌خواستم بگم. راجب من داشتی صحبت می‌کردی یا ایران کار نه ایران درست نیست، راجب کنترل داشتی صحبت. چی شاخه داری مثلا؟ بعد چی بعد تو میره اونجا هدفت چیه؟ هدفت اینه مثلا بازار کانادا رو فقط مثلا بازار کانادا نیست. رفتی تو کانادا بازار یه جای دیگه است. من با استارتاپ حرف می‌زدم چند وقت پیش، تو هلند بود، همه مشتریش آمریکا بودن. گفت تارگت من که کلا آمریکا اصلا هلند نیست. اسلاک، شاپیفای اینا کانادایی ان ولی مارکتشون. آفرین دقیقاً خیلی چیز خوبه. خب چی داریم بعد تو ایران که تو نداری که تو خودتو بکشی بری بالا بری پایین؟ همین مارکت ایرانه دیگه. مارکت ایرانم که واضحه، یوزر ایرانه. وقتی یوزر ایرانه یعنی ریال قراره دریافت کنی. تهش تو اینا رو میذاری کنار هم، میک سنس هم نمیکنه. سرمایه‌گذاری گنده ای که آمار ما اول اینجوری بود که می‌خواستن وقتی آمار اینترنت رو بگن که آماری نبود، میگفتن یوزرهای تلگرام. داش یوزر تلگرام که یوزر واسه من نمیشه. یوزری که چه میدونم کارت داشته باشه، پول داشته باشه. میدونی اینو بخوای همینجوری فیلتر کنی که ببینی واقعا چند نفرن که توان اینو. البته الان همه چی واقعا یه جوری زوره که اینترنت و اینا همه چی باید داشته باشی، ولی اون موقع یادته ما اصلا
سفارش آنلاین غذا زدی ولی بیزنس یه کار دیگه است، داری یه کار دیگه می‌کنی. این شما هم خیلی کارتون سخت بود، یعنی سال 93 اینا که شما کار میکردین که چیزی خیلی آنلاین نشده و ملت هم پرداخت آنلاین کسی اصلا نمیکرد اصلا که بحث این بود که کی نبود که. آنلاین غذا می‌خره، یعنی پیچ ما این بود که اینو ثابت کنیم. یعنی کارم سخت بوده دیگه. الان دیگه پذیرفته شده، یعنی جهت اینقدر جهت واضحیه که دیگه پذیرفته شده است. ولی خب گنده هاشو کپی های خوبش و اینا انجام شد دیگه. هرچی گنده و خوب بود اون طرفی ور کپی هاشو زدن گرفته مارکتن. بعد اینا وضعیت چیزی هم داره. یعنی من میخواستم بگم که این خیلی رقابتیه، مثلا میک سنس نمیکنه. مثلا تو الان واقعا مثلا راجع به تو توییتر خونده احتمالاً راجع به اینکه اسنپ فود بازار رو انحصاری کرده، چرا بیزنسی نمیآید مثلا اسنپ فود رو شکست دهد. انگار مثلا برو بکن همینو برو بکن مثلا چیزه تو که ایدن داری برو بکن. انگار الکیه مثلا بابا اون بازار گرفته اصلا دریارش انقدر سنگین است، تو با چی میخوای بری وارد بشی؟ با چه سرمایه گذاری میخوای وارد بشی؟ چی الکیه مگه؟ چاپ بشه از یه در دیگه اومد ولی میدونی، یعنی از در سفارش آنلاین غذا دیگه نباید بیای، میدونی، بعضی یه در دیگه بیاد. این یه چیز دیگه است. مثلا تو بگی آقا تپسی چه میدونم یه یوزر بیس ساخته، حالا اونم بیاد فود رو اضافه کند، بازم دوباره داری از یه یوزر بیس دیگه حرف میزنی. مثلا این مدلی که سوپر اپ فقط مال این وره ها، مثلا البته اون ورم خب دیگه مثلا اوبر و حالا یه مقداری این کارو کردن، ولی کمپانی های متفاوت تری ان، ساختاراشون متفاوت تره، اپاشون متفاوته. این فقط میدل ایست و این وراست که یکی میاد قول میشه دیگه همه رو میزنه. اطلاعی ندارم از اون طرف، نمیدونم چه شکلیه. کانسپت سوپر اپ و اینا خیلی مثلا مال اینوریه. آره اینوریه. اینوری که ایران، ترکیه است، نمیدونم تایلند، اینا سوپر اپ دارن. سوپر اپ من نشده بودم. یکم هم شاید متفاوت باشه. مثلا دوباره نمیدونم، یه بار داشتم یه آماری میخوندم راجع به این کلاسیفاید ادزا، بعد خیلی جالب بود. اروپایی‌ها کلاسیفاید ادز، حالا اروپایی که دارم میگم من کشورش یادم نیست، بازم اونجا مختلف بود، ولی یادمه که جنرال کلاسیفاید ادز یک پارچه‌ای که تو همه چیز دامیننت شده باشه نبود. مثلا یکی تو خودرو دامیننت بود، یکی تو مسکن دامیننت بود، یکی تو دست دوم الکترونیکی دامیننت بود، یکی تو اینجا مثلا دیوار هست که تو همه چی تقریبا میتونی بگی دامیننت. ولی یواش یواش شاید این نمیدونم، من میگم شاید اصلا پترن اینجا اینجوری جواب میده، شاید یوزرای اینجا این شکلی نمیدونم، ایده دارم میگم شدن مثلا این شکلی که بخوام کار کنم. خیلی عکس معروفیه، یعنی خب بزرگتر اولین کلاسیفاید دنیا که مثلا خیلی معروف اوناست کریگلیست. بعد کریگلیست هم که اصلا دیزاینش هم که دیدی همین شبیه چیز روزنامه است، اون یه عکسی هست نشون میده. خب اون تمام ورتیکالا توشن، یعنی تمام اینا توشن. بعد اول اون به وجود میاد، بعد یواش یواش بیزنس‌ها میان اونو نیش درست میکنن. یعنی مثلا قسمت اجاره خونه شد ایر بی ام بی، قسمت ماشین شد آتو تریدر، قسمت مثلا چه میدونم تمیز کردن و اینا مثلا شده این سرویس‌های آنلاینی که مثلا تمیز میکنن و اینا. یعنی اگه اونو نگاه بکنی بهش میگن آن باندلینگ. یعنی شد یه سری بیزنس اومدن رفتن اونا رو نگاه کردن گفتن خب این یعنی یواش یواش دیوارم، یعنی تو هر کاتگوریشو نگاه کنی یه استارتاپ، اصلا بهترین جا نگاه کنی کاتگوری دیوار نگاه کنی، بعد بری ببینی چه استارتاپی میتونی بسازی که فقط فیچرهای، چون اون مجبور جنریک باشه، اون مجبور همه فیچرهای جنریکی باشه، بعد یواش یواش هی از توش چیز در میاد. ولی خب ایران یه مقداری هنوز واقعا استفاده از موبایل اپلیکیشن سخته، واقعا سخته. ببین مثلا من الان این بین وی پی انه، من الان گوشیمم، خب اولا که من اومدم به عنوان مسافر، باورت نمیشه گوشیم که تموم شده، یعنی این آن رجیستر شده، این جزء رجیستر رفته. بعدا رفتی خوندی میگفت یارو بعد همون موقع تو فرودگاه میگفتی. خب من کجا میدونستم تو فرودگاه میگفتم؟ بچه‌ها الان باید 7 10 میلیون بدی که اصلا نمیارزه که مثلا بری گوشی رجیستر، اصلا گوشیم هم رجیستر بکنم از سال دیگه عوضش کردم. بعد تو الان واتساپ مثلا من وی پی ان هم واسه باشه واتساپ درست کار نمیکنه. بعد مثلا میخوای گیف بفرستی، واتساپ گیفش بالا نمیاد، بعد دوباره وی پی ان رو قطع کنی بری گیف رو بفرستی، بعد میخوای بری تلگرامی که نسی زده کار نمیکنه. یعنی هی من در حال این سویچ آن سویچ اینم، بعد این اصلا تجربه خوبی نیست. میدونی من حتی امروز هم میخواستم پول برای بچه‌ها بفرستم، حالا داستانی که اسم خط به خودت نیست و این داستانا و اینا، ولی 8 بار ریفرش کردم 550 تا پسورد او تی پی برای من اومده. میدونی این سخته هنوز، میدونی موبایل تو ایران هنوز سخته، خیلی سخته. والا اینایی که تو داری میگی من فکر میکنم آیامون هم نمیخوره، آیامون هنوز وبیه. ایرندش خوب راه افتاده به نظر من. عقب نیستیم به نظر، عقب نیستیم. نه عقب اصلا نیستیم، ولی دیگه
اگه بعد برجام ادامه پیدا میکرد میرفت بالا، ولی فکر نمیکنم الان که خوردیم زمین دیگه حسش باشه یه سری دوباره پاشن. خیلی خوب گفتی. من میگم موضوع بگیریم بریم جلو. این اصلا به نظر من بزرگترین تهدیده. نه حسش نیست یه سری برن جلو، نمیان دیگه برن جلو. آره دیگه من که کی دیگه برمیگرده؟ ببین اونایی که میرن که بر نمیگردن. یک گزارش میخوندم شریف منتشر کرده بود، دانشگاه شریف منتشر کرده بود. اگه بتونم چیزاشو پیدا کنم مثلا بفرستم آمار اینش. نگفته بود رفته سراغ کی، میگفت حدوداً عددی که دارم میدم من تخمینه دیگه، میگفت مثلا حدود 150 تا استارتاپ رفتن بررسی کردن، با فاندراش حرف زدن. از این 150 تا استارتاپ 55% یا 50% از این جنس تصمیم گرفتن در یک حد اکثر 2 سال آینده از ایران برن. 50% تو در نظر بگیر. 35% اگه اشتباه نکنم، عددش دقیق میتونم بدم، 35% اگه اشتباه نکنم گفتن داریم فیک میکنیم. 10-12% گفتن هستیم. این راجع به کی داریم حرف میزنیم؟ راجع به نیرو متخصص حرف نمیزنیم، راجع به فاندر داریم حرف میزنیم. فاندر رو این جنرال مثلا بخوای مقایسه کنی با سافر انجینیر رو، بازم تمایل بیشتری به ماندن دارن، چون میگن اینجا موقعیت مهیاس بریم یه کاری کنیم دیگه. حالا بخواد بره اون طرف سخت‌ترش هست به هر حال. تو قضیه سافر انجینیرینگ که اصلا قضیه خیلی بدتر از ایناست. نیست، همه دارن میرن. همه نمیخوام جنرال بگم هر کس، منظورم نه. تو کامیونیتی مثلا آدمای سینیور سافر شروع میکنه صحبت کردن تو ایران، میبینی آقا از هر 10 نفر 7 نفر 8 نفر تو ذهنشون رفتنه. چی میخواد ساخته بشه بعدش؟ من میخوام بگم آخه مقایسه دارم میکنم و تجربه‌ای که داره میره دیگه. چی اصلا میخواد ساخته شه بعدش تو ایران؟ ببین بهش میگن اپورتونتی کاست دیگه. یعنی بخوای مثلا اصطلاحشو بیاری، آقا نزن اونو به این صدا میره اون تو. بگیر از من. اپورتونتی کاست دیگه. بعد مثلا ببین ما این بحثا رو کردیم، حالا خیلی‌ها دیدی آخه مثلا خیلی آرگومنتش اینطوریه که خب شما اومدین فیل شدین، حالا بهونه کردین که مثلا نمیشه و اینا. آره اصلا حد بهونه هم کردیم، اپورتونتی کاست هم بوده دیگه. من میتونستم انتخاب کنم بیام ایران یا میتونستم برم. آخرش داشتم ریسک منیجمنت میکردم. من اگه شورم داشته باشم، باهوش باشم، هم میام شرایط ایران رو در نظر میگیرم. من دارم میگم آقا من 10 سال دارم به خودم فرصت میدم، خب من این 10 سال وقتمو بذارم تو ایران یا بذارم اونور. ببین خب من دارم میبینم دیگه، مثلا من دارم با بچه الوپک صحبت میکنم اینجوری که آقا اگه من وقتمو گذاشته بودم اونجا چی؟ من شخصا 10 بار این موضوع رو تو همین پادکست گفتم. من و دوستم با یه نفر دیگه ای که یه استارتاپ داشتیم که اکورد شد، توسط کمپانی آمریکایی خریداری شد، رفتیم امریکا. بعد که اون داستان ایران و اینا خود اتفاق من که خب خیلی رندوم به خاطر فوت پدرم اومدم، یعنی اصلا نشستم نگاه کنم اپورتونتی طلبی بکنم و فرصت طلبی بکنم دیگه. اومدم ایران یهو دیدم. یکیمون رفت شاپیفای که اینو اصلا چند بار دیدم تو کامنت میگن سوال اینو هر بار میگه انگار خیلی مثلا نه دارم تعریف معنای اپورتونتی کاست رو میگم. معنای اپورتونتی کاست اینه که اونم موالم شاپیفای نبود که تو بدونی وای چه کمپانی خوبی برم توش. اون رفت شاپیفای، من اومدم ایران مثلا ریحونو زدم. اون رفته شده کارمند هزارم شاپیفای، من اومدم شدم فاوندر سفارش آنلاین غذای ایران. اون الان میلیونره تو استارتاپ جدید ما پول گذاشته. من الان 6 یورو 8 یورو 8 یورو 9 میدونی. و این اپورتونتی کاسته. و مثلا بچه‌ها دیگه هم دارن میگن، اونا هم راضیان از تجربه راضیان، ولی دیگه مثلا خب وقتی تو 27 سالگی این کارو کردی می‌خواستی تو 35 سالگی خودتو بسته باشی دیگه. الان دوباره تو 35 سالگی از اول، حالا بعد تا 40 ببینی چی میشه. بذار من اینو دو تا تیکش کنم راجبش حرف بزنم چون قشنگ گفتی. خب اولیش 3 تا تیکش میخوام بکنم. اولیش میخوام از این بگم که ببین داخل ایران یه سری مشکلاتی وجود داره. اینم مشکل نیست ولی زمان بره تا به هر حال حل بشه و من میترسم زمانی حل بشه با توجه به ترندی که ایران داره که دیگه اصلا به درد نخوره. مثلا اول نه هیچ استارتاپی در ایران تا الان آی پی او نشده. ما استارتاپی که آی پی او شده باشه رفته باشه تو بورس نداریم. این تفسیر نشده هنوز نشده. نه. خب ببین تو برای که بمونی کار بکنی فلان رول مدل نیاز داری. اگه تو هم داری کار میکنی یه رول مدل داری، با اونا میای میسازی میکنی هرچی. رول مدل نداشته باشی چی رو میخوای بکنی؟ ببین این پیمان فخاریان نوعی، علیرضا ناظم زاده نوعی کوفاندرمون، اینا میتونن اصلا چرا راجع من اصلا حرف بزنیم؟ من کوچیکم مثلا چیزی نیستم که میگم این کوچیکم میتونه رول مدل باشه. میلاد منشیپور تبسی آقا میتونه رول مدل باشه. این چی دارم میگم؟
ما این نداریم، رول مدل نداریم. رول مدل هم وقتی که آقا تو نگاه میکنی، من میخوام بگم این فاندر امریکن دریم و این مزخرفات که میگن، آقا به هر حال هست دیگه. ایلان ماسک نگاه میکنی پول چقدر چی داره، بیل گیتس، استیو جابز، بعد مدیا ساپورت میکنه اینا. یعنی مدیا میاد از ایلان ماسک یه تصویر بزرگ میسازه، از استیو جابز حتی ببین اینقدر اینا قشنگ کار میکنن، از لباسای استیو جابز موقع پرزنت کردنش یه چیزی ساخته میشه، یه رول مدل ساخته میشه، بعدش میگن اینجوری. میخوام بگم این چقدر خوبه. آره خب یا مثلا اولین کسایی که این کژوال کردن مثلا ملت سر کار مثلا شلوار لیبه بپوشن و ایزی باشن و اینا، این فاندرای گوگل بودن، اریک اشمیت و اینا دیگه. خب با یاهو اسمش چی بود؟ سر که یاهو زد اسمش ایجن بود. اینا بودن. خب این اومدن یه چیزی، بعد مدیا ساپورت کرده، به مدیاشون ساپورت میکنه چون اونجا یه بیسه. میخوام بگم چیز داره، کپیتالیستی داره، مدیا هم مال همیناست. الان انگار مدیاش مال کیه؟ مدیاش مال همین ساپورت میکنه کامل. ریاست جمهوری، قوانین، مردم، مدیا همه اینا ساپورت میکنه. ایلان ماسک میشه آدم مثلا خفن. ایران اصلا تکلیفش من همشون هم دیدی که مخلص امریکان، یعنی اینجوری که واقعا آقا این کشور به من همه چی داده. اصلا همشون همه چی. ببین ما خودمون اینجا میشینیم یه دوتا فوش میدیم به ایران. خب حالا بخوام برم جلو، بعد ببین رول مدل که ما که نشدیم، ما خودمونم الان دیگه رول مدل نداریم. مثلا فلانیو ببینیم، مثلا من پیمان فخاریان بعد بگم آقا داره همدیگه رو داریم فوشکش می‌کنیم، فلانیو دارم میبینم این استارتاپش ترکون آی پی او کرد، پس من هم 3 سال دیگه 5 سال دیگه این کارو میکنم، میشم تو این نقطه چقدرم همه فلانش میکنن. بعد میری تو توییتر، اینا گفتم مثلا میری تو توییتر میری فلانی داره فلانیو فوش میده، چی آخه داری فوش میدی؟ بعد خب چرا داری فوش میدی؟ اینم که آخه مردمم که نمیتونی بگی مقصرن دارن این کارو میکنن، مردمم از یه چیز دیگه عصبانیان، اینجا دستشون به هم میرسه میزنن حمالتو پار میکنن دیگه. یعنی این حال نگیرنمون اون کی بگیره؟ ما کی باید بگه این حرفا رو؟ بالا مسئله مشکل داره. خب آره میفهمم، ولی من کی بگیره بابا؟ هم باید بزنیم دیگه. بیا بگیر داداش، اگه فکر می‌کنی باید بگیری بگیر. اونو میزنه اصلا من نمیدونم. بعد رول مدل وجود نداره. تو ببینی الان داخل آمریکا میگیم ایلان ماسک، بعد مثلا ایلان ماسک فلان مزخرف، هم داخل توییتر این ایرانی‌ها همه دارن چیز میکنن و لایک میکنن. مثلا ایلان ماسک، من یادم ایلان ماسک اومده بود چیز زده بود، یه توییت زده بود که راجبه این که من روزی 16 ساعت کار میکنم، یعنی چیزی نمیدونم 2 ساعت پیش بوده فلان بهمان، فکر میکنم کمی لایک وای هارد ورکینگ با بکنیم و نمیدونم چی و فلان اینا، همین حرفا. بابا میلاد منشی پور آقا آدم توانمند از اون طرف شبیه خودت ول کرده، اون طرف هم جایگاه خیلی خوبی داشته، باشه اومده ایران تبصره راه انداخته. آقا تفکر این آدم اینه که هارد ورکینگ خوبه، چیز مهمیه. خب نو جاجمنت، من اصلا مهم نیست پیمان چی فکر میکنه فکر نمیکنه. آقا این الان با اون ایلان ماسک خیلی تفاوت نداره که حالا جایگاهی و اینا. میخوام مایندست دارم میگم، امکانو داشت اونم میتونه اتفاق دارم میگم. بعد ایلان ماسک این طرف همه میگن بعد اینو گفته، این طرف همه میبینی تو توییتر میگن ما فقط میگیم ما حالا فقط 3 تا اسم استیو جابز و ایلان ماسک و نمیدونم بیل گیتس شنیدیم و هزاران همین آدم اینقدر گنده هست. بله. میدونی حالا اینا یه مقداری میدیا هم دوست داشتن، یکم خودشون هم مارکت کردن و اینا هزار از این آدما هست. من یه بحثی داشتم با یه اتفاق بدی دیگه هم افتادیم بود که اینایی که قولم شدن مثل اسنپ و مثل دیجیکالا دینشون رو ادا نکردن و این بحث من با با سوال مقدم کردم تو پادکست که ببین تو وقتی مثلا پیپل، وقتی ما الان تمام این کمپانی گنده پیپل مافیان دیگه، تو وقتی پیپل میاد توسط ایبی اکوایر میشه، یهو 10 تا کمپانی دیگه دلش از این فاوندراش میاد بیرون. جک دورسی رفته توییتر رو زده، اون یکی رفته یوتیوب رو زده، ایلان ماسک خودش رفت اسپیس ایکس رو نمیدونم تسلا رو زد، تمام اینا هر کدومشون رفتن یه کمپانی زدن. میدونیم پیتر تیل خودش رفت پالنتری رو زد. بعد از دلش کمپانی‌ها اومدن بیرون، انجل درست شد، دوباره کلی آدم. اکوسیستم یعنی اکوسیستم معنیش اینه که رپیتابلی تو هی تونسی خودتو گنده کنی، خودتو گنده کنی به یه مدل ساستینبل. اکوسیستم که معنیش نیست که چون 20 نفریم پس ما میشیم ما میشیم اکوسیستم. اکوسیستم یعنی این که یه مردابیه که واسه خودش سلف ساستینه، خودش داره اکسیژن تولید میکنه، خودش داره برق تولید میکنه، خودش داره همه کاری داره میکنه توش هستن. و ما به نظر من مثلا اتفاقا یکی از بحثام اینطوری بود که حالا ممکنه بری تو بردشون نگاه کنی بحثای نبوده دیگه، ولی آخرش
چشم انداز ایرانی نداشتن، یعنی چشم انداز اکوسیستمی نداشتن، وگرنه ما کوبد اکوزیشن ما باید می‌داشتیم. چرا باید مثلا دیجیکالا نیاد مثلا یه چوز تومن بده که هم ماها کش اوت بکنیم تکنولوژی که 4 سال ساختیم بعد بری از اول دوباره داره می‌بینی مثلا دیجیکالا جت بسازه، میدونی؟ یا یه اکوزیشن ساده می‌خوای بکنی دیگه، عددت خیلی عدد گنده‌ای نیست، مثلا 40 بیلیون که نرفتی توییتر رو بخری، داری تایم 4 سال دیولپمنت هم داری می‌خری، کش اوتی هم نکردیم که بگی مثلا با 20x برد اومدی بیرون. یه مقدار اینا رفتن سمت مونوپولی که به ضرر خودشون به زودی تمام خواهد شد. یه دوره خیلی گنده خواهند بود و بعد فاونتن افکت اتفاق میفته و دیگه زورشون کم میشه. حالا پیش بینی کردی، من خیلی پیش بینی ندارم حقیقتش، نمیدونم از یه تحلیل شاید پیش بینی درست باشه آینده، حالا میگه درست هست یا درست نیست. خب یه پیش بینی داری، من پیش بینی ندارم که الان مثلا آرگومنت بیارم از نظر من هم همین هست یا نیست مثلا. ولی چیزی که میفهمم راجع به حالا نکته‌ای که تو گفتی اینه که یه مایندست به نظر من پشت چیزای مختلف میشینه. این وقتی راجع به آمریکا حرف میزنی میگی یارو میاد میگه این پول من سوخت، دادم رفت و دادم بهش بکنه دیگه. بابا یارو میره ریز میکنه که همون اول بره کمپانی اکوایر کنه. خب چی میخوام بگم، اینجا تو کجا اینا رو دیدی؟ یکم من برمیگرده به قدیما، یعنی برمیگرده به یه سری تفکرات دیگه. کیا تو ایران پول دارن؟ تو برو سراغ اونایی که پول دارن اصلا تفکر این شکلی ندارن، الان جور دیگه ای هم فکر میکنن. یکم اینا هست الان من و تو هم پول داشتیم هم جوری میکنن. آفرین، خواستم بگم ما هم همینطوریم. خب بعد الان هم نیست این انتظاره. خب یعنی یه چیزی هم هست، مثلا ما تو یک تانت خیلی صحبت کردیم با یه سری استارتاپا که روشون سرمایه‌گذاری کنیم، رو خیلی هم سرمایه‌گذاری کردیم. خب بعد مثلا من با بعضی صحبت میکردم، مثلا یه تفکری داره تو ذهنش که مثلا استارتاپ من الان مثلا 50 میلیارد میارزه، هیچی در نمیاره، صفره. 50 میلیارد میارزه، چیش 50 میلیارد میارزه؟ نه مثلا من از این مدل چیز کمپانی بچه استفاده کردم، این شده 50 میلیارد. آمریکا مگه آخه داری بس را چی داری حرف میزنی که 50 میلیارد؟ بعد ببین معمولا هم تو فاندرایی که اولین تجربه دومین تجربهشون هنوز خامنی خیلی زیاده، بعد فکر میکنه واقعا همچین چیزی هست، یه توقعاتی داره، دیل سمت اون بعضی وقتا اتفاق نمیفته. میخوام بگم دو طرف هم هست دیگه. خدای حق داره دیگه، من و تو هم اولش همین مگه نبودیم؟ خب اشتباه می‌کردیم، اشتباه درست نمی‌کردیم که فکر می‌کردیم اون اینجوریه پس این طرف هم اینجوریه، اصلا خبرا نیست که. بعد حالا پیرو اون رول مدل، من میخوام بگم این اصلا قضیه نداشتن رول مدل و آی پی او نشدن. ببین تو اینجا با یه چیز مثلا میخوام بگم یه تپسی بره آقا آی پی او بشه 20% شو بریزه تو بازار، از این 20% مثلا 6%ش 5%ش نمیدونم چقدرش مال میلاد منشیپوره، یا میلاد منشیپور هر چقدر الان فرض کن از عدد حقوقی اینو کار نداره، مثلا چیزی که داره از نظر سهامی عدد یهو 5%ش آزاد میکنه، 6%ش آزاد میکنه، تبدیل میشه به یه عدد مثلا دارم میگم 100 میلیارد تومان. این آدم شد 100 میلیارد تومان. بعد این آدم تازه پول دستش بیاد انده کار دیگه شروع میکنه اینوست میکنه. نیست اصلا این نیست. تو میخوای اینوست کنی، تو میخوای چیز کنی، ریس کنی، همش مجبوری با 5 تا وی سی هستن اینا گوندن با اینا کامپیوترت هم در میاد، اون کارو که نمیتونی بکنی. یه در دیگه شد بگم، تو سیلیکون ولی استارتاپ هایی که فیل کردن، سکند تایم فاوندرایی که فیل کردن خیلی ولکامن، میگن آقا این رفته تجربه کرده سرش خورده زمین، دوباره خیلی راحت فاندریز میکنه نسبت به یک کسی که حتی شاید دفعه اولشه. و تو ایران ولی این فرهنگ نیست. تو فرهنگ ایران اینجوریه که او این یارو حواست باشه این ریحون قبلا فیل شده ها، به این پول ندیم. در صورتی که من شاید کوالیفاید ترم الان دوباره یه استارتاپ دیگه تو ایران بزنم، به خاطر اینکه رفت تو پاچم، مالیاتشو دیدم، فهمیدم، کالچرشو فهمیدم که داریم الان باهاش راجعش بحث می‌کنیم. الان مرشاد پزشک و مهدی نایبی برای الاپک دوباره کوالیفاید ترن که یه استارتاپ بزنن، هم ذهنشون بهتر کار میکنه این بار، هم شرایطو دوباره دیدن. اینایی که ولی تو ایران یه بار فیل کردن میرن دیگه، میدونی، یعنی دیگه دوباره، یعنی این لوپه هست، یعنی دوباره هی اولین استارتاپ های ما میان با ذهن سیلیکون ولی میان دوباره فیل میکنن میرن، یعنی ما این لوپه رو نداریم. ببین آمریکا یه نکته‌ای که داره، ملت فکر می‌کنن مثلا که داره شنیدی مثلا که بگه آقا آمریکا بد شده ملت دارن میرن کانادا، نه، به خاطر اینکه ایالتیه، سری سیستم مثلا ما اینجا واسه مالیات ما حال نمی‌کنیم، میگه آقا برای استارتاپ‌ها نیست. الان تو آمریکا هم همینه، کالیفرنیا الان دیگه اونقدی مثل قدیم ساپورتیو نیست، جمع میکنن میرن تگزاس. اکوسیستم اینه معنیش، میدونی. و من احساس می‌کنم ما این لوپ معیوبه رو داریم، هنوز بچه‌ها میان فیل میکنن. اتفاقا تو فیل کردی دفعه دوم بهتر به نفعت این کارو بکنی، ولی میره دفعه دوم. ببین تو به هر حال حرف قشنگ زدی قبلش، گفتی اپورتونتی کاست. به هر حال اینو باید یه جایی شروع می‌کنی بسنجی دیگه. اپورتونتی کاست رو میاری وسط، ببین آقا مثلا من خب یه بار 4 سال از عمرمو گذاشتم و به مقایسه می‌کنی، میگی مثلا این رفیقم همون حرفی که زدی
نذاشت اون وضعش از من بهتره، تصمیم وجود داره من بار دوم بیام این کارو بکنم بشه و تازه ولش اونجا کن. کاخ کمپانی فیل هم که میشن باز یه چیزی در میاره یارو، باز مثلا اسستاشو آی پیشو استا ایناش هست. آره ما اینجا یه زیر قرض مثلا با میلیارد تومان بعدم زیر یه بیرون سمتش هم خود جهت کلیه. ببین تو وقتی تو آمریکا فیل کنی بر نمیگردی بگی آمریکا فیل کمه. اون که آره هزینه‌اش خیلی اونجا کمه خیلی کمه. اون که یه طرفش هم دیگه اتریبیوت نمی‌کنه به اینکه مثلا آمریکا بود مثلا من اگه جای دیگه ای بودم آره. چیش کجا بودی بهترین جا بودی دیگه آره. چی می‌خوای. اینجا فور اتریبیوت میشه به اینکه ایران بود اینجوری شد دیگه. خودت تو هم قطعا اتریبیوشن داشتی مثلا این نشد به خاطر این بود که ایران بود یا وی سی اش این شکلی بود که حالا خیلی از آرگومنت هم میتونه درست باشه. مال ما خیلی خنداره. بعدش باعث میشه نخوای اینجا بزنی دیگه. مثلا من فقط یه داستان ریحون رو بگم که ریحون فیل شدن یعنی چی. ریحون اصلا معنی فیلی ما نداریم مثلا اینجا. تو بیزنس تو راه انداختی کاراتو کردی 3-4 سال هم طول کشیده حاجی ما یارو رستوراندار اینترنت نداشته اصلا توی رستورانش، رفتی برای یارو مودم خریدی، رفتی برای یارو دیوایس خریدی گذاشتی بگو از این تو بگیر، کامپیوتر یارو نمیدونه اوردر اکسپت بکنه. اون روزی که ما اینو شروع کردیم تو 3-4 سال وقت گذاشتی این کارا رو کردی، میدونی مارکت رو برای اسنپ جاشو وا کردی، رفتی همه رستوران‌ها رو ترین کردی، کانکتشون کردی، فهمیدیش مثل آنلاین اوردرینگ و اینا. پول نبود دیگه تمام، تو میری فاند میگیری بعد ادامه میدی دیگه، پول تموم شد. خیلی ساده. اصلا فیل مثلا من اصلا خودم مثلا به عنوان فیل من که اصلا حالا ما که دادیم به چیلیوری تمام شد رفت. فیل یعنی چی؟ فیل یعنی که مثلا یا کار نکرد، تو پروداکت مارکت فیت تو داری، کارم داری میکنی، یوزرات هم داری گرو میکنه، فقط پول میخواد. بعد بیزنس های مثل آنلاین فود اوردرینگ کش هیوی ان، یعنی اینا باید هی شارژشون کنی مارکت رو بگیرن. آره تمام شد، پول تمام شد. اینم تازه اینجوری نبود که یهو فهمیدیم تموم شد. سرمایه‌گذارت میدونسته، سرمایه‌گذار تو قول داده گفته آجی اینقدر دیگه باید بسوزونی تا این سال باید بری، بعد تو هم رو همون برنامه میری، تو هم کارا هم کردی، بعد یهو پول تمام شد. سرمایه‌گذارم داشتی شرمنده. اون موقع من رو دلار 1000 تومان حساب کرده بودم. آره آفرین خیلی چیز قشنگی گفتی. همین خواستم بگم بعد ببین توی آمریکایی الان آمریکا هم خب درگیر به هر حال تورم هست، پس کرونا شده فلان بهمان اینا، ولی تو به هر حال با یه چیز تقریبا ساستینبل روبرویی. کی فکر میکرد دلار 3000 تومانی اول دوره روحانی انتهای دوره بشه 30 تومن؟ کسی فکرش نمیکرد، ما هم فکرش نمیکردیم، هیچ کی فکرش نمیکرد. چی داریم حرف میزنیم تو یه روز. بعد یه طرفش هم امیده. قبول داری؟ ببین تو مثلا میگی چی آخه مثلا امیدش کجاست آخه؟ رب ترنده باید ببینی این ترنده. یا ما به یکی از چیزا میگفتم توی لایو گفتم که راجع به کار خودمون گفتم تو یک تنت. ببین واقعا کار ما خیلی کار خوبیه، خوبم گرفته، سود هم هست، داره میره بالا، رو به اسکیل. از تبلیغات شروع کردیم، عمده نیاز دیجیتال مارکتینگ رفتیم جلو. عشق می‌کنی ایران یا چی؟ بذار تو بهت بگم. گفتم ولی ما داریم یه برج میسازیم، تعبیرم خیلی تعبیر رو دوست دارم، از یکی از دوستام گرفتم تعبیر رو دست. میگه ما داریم یه برج میسازیم روی کشتی در حال غرق. یعنی تو تش بینی، یعنی میخوام بگم یک جایی که موفق شدم طرف اپورتونتی کاستش حساب میکنه شاید خیلی خوب نشده چون رول مدل هم نیست، هنوزم هیچ آی پی او نشده که پیمان فخاریان نوعی به عنوان مثال بگه آره من مثلا 2% سهامم بعدن آی پی او بشه 3 سال دیگه انقدر میاد دستم، نشده که تو ببینی این اتفاقی که برام افتاد برای منم میتونه بیفته. الان من این تا جای نگفتم سوال تازه مثلا قطعیش کردم و اینا، اولین بارم هست اینجا دارم میگم، یعنی جای پابلیک نه تو بلاگم گفتم نه چیزی. بری دارم میرم بیا ترای باش جدی میگم واقعا بیا بشین صحبت کنیم. بیا ترای باش حرف بزن. دارم میرم واقعا. و اصلا امنارم سورپرایز، یعنی اصلا تو گفتی یه چیز تصمیم گرفتم میخوای بری، خیلی ساده کامن شده بین کوفاندرها، اصلا دیگه چیز عجیب غریبی نیست. زمانی بود به خاطر اینکه میدونی به کجا میرسی، نه برای اونی که بیزنسش نتونسته درآمد کسب کنه، چی بیزنس گنده رو به رشد سوده. من تو این شرایطم حتی میخوام شاید این حرفی که الان من میزنم شاید همه بگن که اینا چقدر از خود راضیان و چقدر ایگوشون بالاست و اینا. تو خودت میدونی پتانسیل چقدره و میفهمی داری حیف میشی و بعد میفهمی که حالا یه کار میخوای بکنی. تو هنوز به من تو هنوز پروبال ندادن که من اگه یکم گنده تر بشم و یکم بالام دریات پرواز بکنم چیکار دیگه برات میکنم، میدونی. و یه همچین احساسی آدم داره و دلش هم میسوزه که این کارو نمیکنه و دیگه یواش یواش داره وقتم میره و داره انرژیت هم داره کمتر میشه به خاطر اینکه سنده داره میره بالاتر و بعد داری زده تر هم میشی از این بازی استارتاپ. یعنی یکی از خطراش اینه که داری از بازی استارتاپ زده میشی یواش یواش دیگه. 2 بار 3 بار 4 بار 5 بار داشتم، میدونی، بعد جیب خالی ضایع است دیگه، میدونی. و واسه همین به نظر من یه مقداری اینه که
ما خودمون میخوایم تو یه خاک بهتر حاصلخیزتری بکاریم، میدونی. بعد بیزنس کردن آلردی سخته، میدونی، یعنی بیزنس خودش اگه همه چی تو آمریکا هم باشی خودش سخته دیگه. حالا تو بخوای المنت های اینا رو هم بهش اضافه بکنی که دیگه داداش مگه من سوپرمنم که بخوام با اینا بجنگم؟ یا مثلا مگه من ادعا کردم این کارا رو برم بکنم و اینا. و به نظر من اوکیه، خیلی تصمیم منطقیه با تمام غمی که دارم. آره خیلی غم داره. یعنی من مثلا بهت بگم از آذر تهش ماه مثلا چیه مگه یک تاریخ داشتم- تهش چیکار میخواد بکنه؟ حتی گندش هم سایزش کوچیکه. ببین تو ایران تو همیشه لیمیتی دیگه، گیرش اینه. ببین الان من نمیخوام بگم ما گوگلیم یا سرویسی در رده گوگل دادیم و این هزینه ادعای الکی نمیخوام گوگل بکنم. اد فکر کردی مال کیه؟ مال خب، سالار کمانگره. نمیخوام یه مثلا- ایرانی پاشه رفته تو گوگل اد زده، کل کردیت گوگل اد مال ایرانیه به اسم سالار کمانگر. بیسش درسته. میخوام بگم یعنی نمیخوام بگم ما الان داخل یک تانه کیفیتی در حد گوگل داریم و اینا. من نمیخوام از این حرفای بزنم، من خنده داره برخورد. نه ولی مگه کتابش آخه من همین میخوام بگم، شرمنده من یه وسط حرفت میپرم، ولی دقیقاً همینه. تو کتاب گوگل پلکس دقیقاً راجع به همینه که همون که مال اریک اشمیت نوشته، فکر میکنم جزء کانتریبیوتورهای کتابه. بخونش بس. ببین مثلا گوگل پلکس راجع به داستان گوگله و مجموعه گوگل و اینا اصلا آیدیایی نداشتن چجوری باید پول درارن. بعد سالار کمانگر میاد گوگل ادز رو معرفی میکنه. گوگل ادز یعنی چی؟ یعنی یک تانت. تو چرا باید یک تانت توی شرکت جدا باشه؟ تو رفتی تو دل اون که پروبال داره، داری یک تانت رو درست میکنی. اون مگه فکر گوگل ادز همون روز اول کتابو بخون که بفهمید چقدر هچل هفتم بوده همون گوگل ادز هم اولش با دست رو بیدار بالا پایین میکردن. چیه پس فکر چی؟ یعنی مثلا میخوای بگی ادعا ندارم ما گوگل نیستیم؟ چرا داشت اشکالی داره؟ ادعا چه بچه شریفی یک تانت هم زدی تو دل گوگل باشه. مخلصتیم. خواستم اینو بگم از تو دلش که نمیخوام بگم ما الان گوگلیم، ولی همین سرویس قابلیت اینو داره خیلی از جاهای دنیا لانچ بشه، استفاده بشه. سرویس نجوای ما واقعا مگه کم داره از مثلا بقیه سرویس های مشابه؟ نوین هاب داخل ایران مگه کم داره از بافر؟ چیزی کم نداره که. همینو میگم پس ادعای کم نداره. ولی تو داری میای اینو میسازی ولی میدونی تو ایران همیشه لیمیتی. بعدن یاد میگیری. تو آیدیات که مثلا مارک زاکربرگ فیسبوک رو زده بعدن یاد گرفته. یعنی یارو اومده پول رو درآورده اونجوری حالا من بشینم مشتی کتاب بیزنسی بخونم، بشینم مشتی، بعد میری منتور میگیری، میری مدیر. خواستم نبگم مگه تو قراره همه کارو بکنی؟ تو شروع میکنی میری جلوی استراکچر یا کالچر میسازی، مین میخوام بگم ساکسس رو پیدا میکنی، بعدش اکسپرتای قضیه میان کنارت، ایمان دارن به اون ویژن تو یا کار تو یا هر چی، میان کنارت قرار میگیرن، اکسپرتا کارو انجام میدن، اکسپرتا اسکیل. ما بحران بعدی اینه. اصلا فرض کن فاندر موند تو دنیا تک دارم حرف میزنم، اصلا من میخوام بدم چیکار میخواد داخل ایران کنه؟ اکسپرت نداریم که. یعنی موج این مهاجرتی که راه افتاده، اکسپرتای من بازم دارم میگم ببین من راجع به صنعت چه میدونم آلومینیوم و فلان حرف نمیزنم، من متخصصم، نه بلدم، نمیدونم چه خبره، من اینا رو نمیدونم. چیزی که من میدونم راجع به صنعت های تک نرم افزاری دارم حرف میزنم. خب میگم اصلا میخواد چیکار؟ اکسپرت نیست دیگه، کی میخواد مثلا کار بکنه؟ اینایی هم که هستن الان تو فاز اینن که شاید واقعا 1 سال 2 سال دیگه رفته باشن. کی میخواد نسل بعدی رو پرورش بده؟ یه حمید مهینی بود از گوگل اومده بود داخل ایران، اومد توی تپسی، کلی از آدم اومدن کنارش، اونجا شدن آدم خفن. حمید مهینی رفت. این آدم هایی که نسل کنار حمید مهینی بودن، نه نسل بعدی ببسه اینا هم رفتن، نسل بعدیشون هم دارن میرن. خب نسل بعدشو کی میسازه؟ من میخوام بگم فاندر موند خیلی جالبه. مثلا من که کانادا، مثلا یهو آمار میاد بیرون که کانادا داره برای سال 2000 مثلا 30 از الان داره مثلا پزشک میگیره، از الان داره مهاجرت خیاط میگیره، داره مثلا نجار میگیره. یعنی اینا با یه همچین برنامه‌ریزی برای اینکه نشسته یورو حساب کرده گفته آقا تا مثلا 5 سال دیگه 10 سال دیگه سن تمام اینا سینیورا همه مثلا بالای 70 80 سالن، نیروی جوان نداریم، از الان داره میگیره. بعد ما ایرانمون اصلا یورو حسابی کتابی جدولی هیچی اصلا، یعنی اینجوری بریم ببینیم چی میشه. والا چیز دیگه ما جاشون هم نیستیم سهیل که بدونیم دغدغه‌های اونه چیه. یعنی یهو می‌بینی اینا اصلا بشینن برنامه درس. آره درسته. اصلا فهمیدم خیلی مشکل داری داشتم چیکار کنم. میخوام بگم یعنی اصلا شاید انقدر همه چیز تو همه این شاید باید وا بدی مثلا اگه آره چون توی بیزنس اتفاق برات میفته.
خواستم همین رو بگم، قشنگ برای ما یه زمان این اتفاق میفته وا میدی. وگرنه منم بدم نمیاد بگم نداشی من قبول نمیکنم این دیل تو رو. من تو بیزنس وا میدی دیگه، زور تو زیادتره من وا میدم. اینجا ما فکر میکنم تا حدی همینه. خب و ببین اصلا بحران ماشاءالله یکی دو تا نیست، اون که بالای سیستم مثلا نشسته میخواد فکر کنه، دوباره من اینا مثلا سیستمی دارم راجبش فکر میکنم. ببین این مثلا میاد نگاه میکنه میگه خب بیام وضع اقتصادو درست کنم، بعد میخوره مثلا خارجم خرابه، میره خارجمو درست کنه، بعد میگه خب اینم که مثلا زورش اصلا دست من نیست، چی میخوام من بکنم، این خودش 20 تا صاحب داره. خب بعد میگه حالا بیام فوکسم بزنم برم خارجم برم جلو، یه خبر میاد خب مثلا این گرد و خاک وارد شد، یارو مثلا در اداره بازرگانی نمیتونه بره تاجر از آمریکا برداره چون ضایع است بره از آمریکا تاجر بیاره. بعد مثلا میگه این چی برم پول وارد کشور کنم، پول نه، پول از کجا برم، کسی نمیاد. بعد میگه خب حالا مثلا چیکار کنم، بعد یه محیط زیست ندارم، تو مثلا میگه بگی 10 سال دیگه مثلا شرط اختیار چی و فلان و آب نداری مثلا کدوم سایدمون دیگه میشه آب، من چیکار کنم؟ کدوم سایدمون درسته واقعا؟ یعنی یه طرفشو درست میگرفتی جون مادرت که حداقل به اون حال کنیم. نه موزیک داریم، نه فشن داریم، نه محیط زیست داریم، نه هیچ اینداستری ما نداریم. بگم دم اونایی گرم که تو این شرایط موندن کار کردن، میدونی تو ایران خیلی سخت هستن توی صنعت فشن کار کنی وقتی که ایدئولوژی سیستم حاکم مخالف اینه که این اصلا باشه. از نظر ایدئولوژیک دارم میگم. خب اصلا سخته تو این کارو بکنی وقتی که تو یه سری لیمیتیشن توی مسئله پوشش اصلا وجود داره. تو اگه ایدئولوژی داری چطوری میتونی ادعا به دموکراسی بکنی؟ میدونی یه سری اومدن این کارا رو کردن، میخوام بگم دم اونا گرم که با وجود این شرایط اومدن یه سری کار کردن، یه فشن جالب هویت داری برای خود ایران مثلا راه انداختن. خب یه جمله جنت خان نوشته بود توی لینکدین، فکر کنم نوشته بود، من جملهش خیلی دوست داشتم بگم. نوشته بود که قدر اونایی که تو این شرایط ناامیدانه کشور، تو این شرایطی که داره دارن به بقیه انرژی میدن، خودشون ردیف نگه داشتن، شما هم هی ردیف میکنن، امید میدن. قدر اینا رو بدونین. مثل اون شمعن، حالا من چیز دارم میگم به مضمون دارم میگم، دقیق یادم نیست چی بود، مثل اون شمعن که نورش سوختنشه دیگه، داره میسوزه تا تموم شه نور میده. من راجع به خودم توی یک تا نفس مثلا چه حسی دارم واقعا، یعنی انقدر همیشه سعی کردم مثلا امید بدم و حواسم به آدم باشه، آدما رو بگیری میسوزی. آقا یه زمانی هست اینی که آقا بمون کسی نیست تو رو شارژ کنه که یکی بس نه، ولی خب همین دارم میگم دیگه. ببین یه زمانی بود میگفتن آقا ایران بمونید، ایرانو بسازید، جمله‌ای بود که بار مثبتی داشت. میدونی از حس ملی‌گرایی می اومد، از حس وطن دوستی می اومد، از حس یه جاهای دیگه داشت به بد ادوایس تبدیل میشد. میدونی یه جایی داشت که به نصیحت اشتباه داشت تبدیل میشد. بابا زندگی یارو داری خراب میکنی با این ادوایست. درسته. میدونی و از یه کلمه‌ای که همیشه تو هر کشوری بار مثبت داشت دیگه دعواشاشو رفتیم به سمت بار منفی. برو ببینم به داداش گلت همین ادوایس رو میدی یا نه. دقیقاً حرفت درسته. ببین من با تمام وجود تا همین سال پیش، امروز فکر میکنم به غلط، ولی تا همین سال پیش با تمام وجود اعتقاد داشتم که باشیم و بکنیم و به هر حال یه چیزی الان هست همینو استفاده کنیم ببریم بالا. و خب به خیلی از آدم ها هم مثلا میگفتم اگه مردش هستی دوست داری، تصمیم شخصی تو، ولی اگه مردش هستی دوست داری باش، اینجا به هر حال فرصت هست، امید هست، کار میشه انجام داد. یعنی این توصیه رو میکردم. امروز بخوام قضاوت کنم سایل میگم که غلط بود دیگه. چیو من داشتم میگفتم واقعا. این مشکل ما چیه؟ و الان نمیگم، یعنی الان به خود بچهای مثلا تو شرکتم از من میپرسن، من صادقانه حرف واقعا صادقانه میزنم، میگم که کاست بنفیت پراز اند کانز بذار کنار هم، فکر کن روش تصمیم بگیر. اونجا هم حالا هم میگیم بریم که اگه دوستان متوجه بشن رفتن که سخت در این کارهای دنیاست. یعنی اصلا فکر کنم همین الان چند تا ورداری تنها تو اصلا تو همین داغ تهران پاشو همین الان چند تا جمع کن برو یه شهر دیگه ببینم چه اتفاقی برات میفته که فکر می‌کنی میری اونجا الان یا فردا به گوگل آفر میده. خبرا نیست. آره هیچ از این خبرا نیست. ولی میدونی مشکل ما چیه؟ من یه بار راجع به این داستان هم فکر کنم صحبت کردم. ببین مشکل این که بمونیم ایرانو بسازیم اینه که یه زمانی تو توی یه گروهی هست، توی کشتی هستی که داره غرق میشه، همه اینجوریان که آقا کشتی داره غرق میشه، همه دست به دست هم که آقا بریم جلو اون سوراخ رو ببندیم.
میدونی ببین مثلا ما تو کانادا وقتی کرونا شد یا مثلا وقتی یه اتفاق اقتصادی میفته و اینا، تو داری میبینی که همه با یه حس همه با همی هست. کانادا اینجوری که آقا اگه کانادایی استخدام بکنی حالی که ریموت شدی، من 40% حقوقشو میدم. نمیدونم اگه آدم بری بیاری، نیروی مهاجر متخصص بیاری، من اینقدر حقوقشو میدم. بعد تو یه احساس اینجوری که مثلا همه با همیم، شما پشتمین، من برم جلو دیگه. اینجا ما اومدیم این کارا رو بکنیم، بعد تو فهمیدی که تو کشه داره سوراخ میشه، تو داری اون سوراخه رو میبندی. یارو کی گفته اون سوراخ تو ببندی؟ اینجوری که داشتم من میخوام، مگه نیست که داریم غرق میشیم؟ نه تو نمیخواد ببندی، من اصلا میخوام سراغ باز باشه. بعد یهو اینجا تو اون حس، تو احساس میکنی مثلا تو کانادا همه داری با هم هول میدیم، یعنی گاورمنت و دولت و مردمان و مهاجرین و همه و اینا. اینجا اون حسه نیست، یهو به جنگ تبدیل میشیم. یعنی انگار تو داری با یه نیروی این من پایم ایرانو بسازم یعنی اگه یهو بیان بگن آقا ما میخوایم الان تمام مشکل مملکت رو اینجوری حل بکنیم، این لیمیتیشن نیست، همه مطمئن باش برمیگردن با یه کله. اینی که حالا من بیام شروع کنم تو بحث کردن که بعد اینجوری باشه اونجوری، این دیگه نیستم. اصلا جنگ من نیست، اصلا زندگیمو انتخاب نکردم برای این کار. میدونی مگه من شوالی ام مثلا؟ مگه من دو زندگی خودم فعلا جمع بکنم که بعد برسم به یکی دیگه هم کمک بکنم؟ ولی با این شرایط، با این ریسک منیجمنت من نمیام. یه بار دیگه نمیام. یه بار کردم، اما یعنی اینجوری هم نیست حالا یه بار بگی یکی یه زمانی بگی این حرفا از کجا داری در میاری. یه بار کردم، یه بار اومدم. میفهمم چی داری میگی. واسه همین فکر نمی کنم یعنی با این، یعنی تا یه چیز مشی گنده عوض نشه. این مثلا میدونی من مثلا الان این بچهای استارتاپی، این من دیگه کاری به تخصص و اینا هم ندارم. الان مثلا واقعا کسایی که الان یکم دنیا عوض شده. قبلا مثلا الان تو دیگه مثلا کسی که سیاست خونده رو نمیخوای رئیس جمهور آمریکا. من الان بعدم نمیاد ایلان ماسک مثلا رئیس جمهور آمریکا بشه، من به مثال میگم میدونی تارگت هم کردم قبلا، ولی اینجوری قبلا ولی اینطوری بود میدونی رئیس جمهورشو میذاره. یعنی دیگه الان بعید نیست مثلا جک دورسی رو برگردونه سی او مثلا توییتر، که حالا جک دورسی دیگه نمیادونم چون دفعه کمپانی خوش فوکس مشتی. ولی مثلا من میلاد منشیپور مثلا مثلا برای وزیر ارتباطات ما مثلا چه میدونم باید یکی از بچهای ابراروان باشه مثلا. حالا دوباره الان میان دهنمون رو سرویس میکنم، منظوری که یه نیروی متخصصی که با تک کار کرده، با شبکه کار کرده، اینا رو میفهمه. چون اون آدم نه تنها تخصص خوشه، احتمالاً کم آدم جنرالیست تری هم هست. میدونی یعنی مثال من میفهمی منظورم این نیست که یعنی الان مثلا چه میدونم باید سی او دیجی کالا مثلا رئیس جمهور بشه، هم اقتصاد رو بهتر میفهمه، هم اجتماع رو بهتر میفهمه، هم دیتاشو داره، هم همه رو بیشتر داره. حالا نمیخوام دونه دونه الان یکی بگی نه آقا ایشون برای رئیس خوب نیست. آره مثاله رو بگیر، منظورم اینه. من مخالفم حقیقتش با چیزی که داری میگی، حالا ولی بحثش طولانی نمیخواد وارد شیم، ولی من موافق این نیستم. موافق این هستم که سرمایه اجتماعی نیازه برای اون رولایی که اون بالا هستن. من منظورم همینه، اینا آدمای کوالیفای ترن. اگه از باب اکسپرتی و اینا حرف بزنیم نه، ولی اگه از باب سرمایه اجتماعی میگه موافقم. ما احتیاج داریم واقعا 4 نفری که این یا آرگومنتی میتونه باشه که اصلا 4 نفر داریم داخل کشور یا نداریم. همونطور که برای کمپانی خود رفتی بعد مارکتینگ تو از خارج ورشی آوردی، رفتی از ایتالیا ورشی آوردی، مثلا ریحون ما رفتیم مارکتینگ اون یونان ورشی آوردیم، تا بعد بری الان وزارت محیط زیست رو یاد بیاری بلد باشه. بلد نیستیم دیگه. اینجوری اصلا فکر نمیشه. خب از لب منم بازم تازه دوباره بازم میگم، بازم من آدمای اون بالا رو بیزنس نگاه کنی، چیز نگاه میکنم، حق میدم بهشون. درسته حالا میگه خب به من چه درد ما میخوره، ولی منم حق میدم بهشون. یعنی انقدر این گیر بحران‌های مختلف افتاده. محمد فاضلی میگفت که هم افزایی بحران، اصطلاحش جالب بود. این بحران انقدر زیاده از هر طرفم داره میاد که اونی که اون بالاست همش فقط داره سوراخ پر میکنه. خب میکنه. من فکر میکنم میکنه. سوراخ جدید میاد. تو داشتی چیزی که تو ذهنم اینه که یارو صبح با کت شلوار داریم یه چای قلیون دو تا قندم میزنه، یه چای میخوره، 2 نفرم میان میتینگ و بعد دوباره میره خونه. این من همچین حسی دارم. من با دولت یا کار کردن، خب یه 2 تا ماشاءالله و انشالله و اینا هم که یعنی ددلاین چیه انشالله چیه قبول ندارم سویل. من با دولت یا کار کردم و واقعا دیدم آدم هایی که میخوان یه سری تغییرات اتفاق بیفته فلان، ولی ببین جهت یه چیز بود، اینو مال چیز بود، دوباره من همش نقد میکنم از آدمای مختلف. اینا صفای فراهانی میگفت، من این حرفش هم دوست دارم، میگفت که یه بار آقای هاشمی رفسنجانی اومد گفت که نمیدونم فلان کارو بکنیم، بهمان کارو بکنیم، چی و فلان اینا. گفتم که خب این چه جوری؟ گفتم جهادی.
گفتم که جهادی یعنی چی؟ نمیفهمم جهادی یعنی چی. ببین مقام معظم رهبری میگه این کارو بکنیم، تو در قالب رئیس جمهور میگه این کار بکنیم، اون در قالب رئیس مجلس میگه اون ور بریم. حالا اسکوپش هم معلوم نیست جهادی اسکوپش. فرمون دست کیه؟ ببین نمیشه فرمون دست چند نفر باشه این کار کنه. خب اومد یکی به چپ داره میپیچه، یکی داره به راست میچه. ایران به نظر من مشکلی که الان داره خیلی وارد هایله اصلا بیزنس اینو دور شد. خب همین مشکل ما همین است. مثلا همینه، یعنی اصلا این شکلی نیست تو الان راجع بیزنس اتفاق بیفته چون اون چیست. ببین یه دست نیست. ببین من چیزی که من کلا به باتم آپ و اینا قدیمه اعتقاد داشتم، الان اصلا اعتقاد ندارم. اصلا شوخی میبینم که مثلا یه جایی بگه من سیستممو باتم آپ درست میکنم. چه باتم آپ چیکار میخوای بکنی آخه؟ سیستم تاپ دانه دیگه، به خاطر اینکه استراکچر تاپ دانه، به خاطر اینکه ویژن تاپ دانه. مگه باتم آپ ویژن تولید میشه؟ آره یه موقع یه جامعه مدنی شکل میگیره، این جامعه مدنی یه چیزی میاره بالا که اون دوباره تاپ رو تحت تاثیر قرار میده، با اون جاری میکنه. اونم حالا چند وقت یه بار میگه اتفاق میفته، توی انقلاب اتفاق میفته، یه بار دوم خرداد اتفاق افتاده و ماجراش. خب میگه چند بار اتفاق میفته. خب سیستم تاپ دان به نظر من دیزاین میشه، من از باتم آپ چیز میگیره، فیدبک میگیره، اما تاپ دانه. خب تو بعد ببینه اون تاپ داره چه اتفاقی میفته به نظر من و این چی رو پروپاگیت میکنه تو سیستم. میدون چی دارم میگم راجع به خود یک تنت؟ من میگم ببین اگر من از the CTO اعتقاد نداشته باشم به یه چیزی، مثلا میخوام بگم من فرض کن اعتقاد به کلین کد ندارم، مثال دارم میزنم، نه که ندارم مثال اگر مثلا من اعتقاد نشه، اصلا میخوام ببینم الان فرض کن مثلا 50% این یک تا آدم اعتقاد داشته، چه اتفاقی نمیفته. این نمیفته. اون 50% ممکنه 20%شون بمونن، 30% شاکی بشن برن یا خوششون نیاد یا هر چیزی که تو این کیس ایران معمولا نمیتونی بری تعبیر میشه به مهاجرت که خیلی قدم سختیه. تو شرکتات راحت میتونی جابجا کنی، کشورت رو خیلی راحت نمیتونی جابجا کنی، حداقل به خوش چیز. من میخوام بگم اگه من نخوام که نمیشه، که این شکلی نیست که اوکی من فیدبک میگیرم واسه تاش من باید بخوام. کشورم همینه، یه تاپی باید بگه آقا من میخوام این اتفاق بیفته، براش بین انجام بدین. این چه اسمش دبیه، حاکم دبی خیلی معروفه، چی شیخ خیلی معروفه اسمش، رفت رو مخم. ببین این نمیدونم دیدی یا نه، 10 سال میاد اعلام میکنه که من میخوام چه اتفاقی تو دبی 10 سال دیگه بیفته. بعد 990 اومده اعلام کرده تا 2000 اعلام کرده بعد 2010 اعلام کرده بعد 2020. اینجوری باید مدیریت بکنی دیگه. سیستمم دستشه میگه من میخوام این اتفاق بیفته، این اتفاقم میفته. الان مثلا نمیدونم دیدی یا نه 2020 اعلام کرد برای 2030 میخوام قطب یک هوش مصنوعی دنیا باشم. نمیدونم وزیر هوش مصنوعی گذاشتن وزارتش ایجاد کرد. من واقعا باور دارم 2030 اتفاق میفته. یه بار اتفاق با علیرضا ناظم زاده حرف می‌زدم، علیرضا هم اعتقادش میگفت ما حاضریم بیت کنیم. خب بعد برنامه‌ریزی داره میکنه دیگه، داره برنامه‌ریزی میکنه و قدرت این رو داره که بره اجرا کنه. من نگران فرنامه میگه اینم اینجا چیزی که اصلا که برنامه‌ریزی نیست، جاهایی هم که هست یه واحدی برنامه‌ریزی میده، واحدای دیگه اصلا به رسمیت نمیشناسن، کار خودشون انجام میدن. یعنی ببین تو با ببینی این میخواد انجام بشه. رضاخان، من نمیگم من اون مملکت دیکتاتوری بشه فلان بشه، رضاخان آقا یه آدم بوده کشور دستش بوده دیگه. بحث دیکتاتوری نیست، خب؟ بحث عزم جذب کردن و اکزیکیوشنه. جاری میکنه، میگه اینو میخوام اتفاق بیفته، 5 نفر میذارم برن این کارو انجام بدن. الان تو فرض کن تو شرکتت، مثال دارم میگم، مثلا این شرکت آقا تو چند نفر اسکیل کردی ریحونا؟ 105. اینو دقیقاً احساس کردی الان تو 55 گفتی، این دقیقاً احساس کردی از مثلا 0 که شروع میکنی تا 20 نفر تقریبا یه جوره، 20 به 50 یه جوره، 50 به 150 یه جوره دیگه تجربه کرده. دقیقاً هول هوش 200 250 300 هم دوباره یه تغییری میکنه. من تا اینجاشو تجربه کردم، حالا بعدیش نمیدونم رو 500 رو 1000 تغییر میکنه. تو این دیفرنت وقتی تغییر میکنه اصلا آدم‌های متفاوتی رو نیاز داری برای رول‌های مختلف، مایندست متفاوتی نیاز داری. خب بعد میری اینو میسازی، عزمتو اگه جذب کنی از فاندر، میگی من میخوام از این مرحله عبور کنم، شاید خیلی از آدم‌ها جابجا میشن، بعضی از کمپانی ترک میکنن، بعضی جدید اضافه میشن. میدونی چی دارم میگم؟ که برسه به اون اینجا که اینو از این خبران نیست که این از اینورم بلند میشه پا میشه میره تو اونوری میشینه دیدی دیگه، و تو اصلا نمیبینی این چی میگن
هوشمندی توی اینکه این داره دیزاین میشه تو تاپ لول برای اینکه این نتیجه هایی که تو میخوای رو ساپورت کنه نمیبینی. بعد مثلا مسئلهش اینه. اگه دقت هم بکنید، مثلا اگه تو کمپانیت مثلا شده 100 نفر 200 نفر 300 نفر، خیلی رشدش خطی نیست که بگی اون 100 نفر بودن یه 100 نفر دیگه اومدن شدیم 200 نفر. چون معمولا سرعت رشد استارتاپ ها تو اسکیل انقدر زیاده که از رشد شخصی اون نفر آدم بیشتره. بعد اون 100 نفره اول شاید مثلا تو کمپانی نیا کنی، شاید مثلا آلموست شاید فقط 5% یا 10% اون 100 نفر اول هنوز تو کمپانیتن. یعنی همه این آدما تون هی دارن ریپلیس میشن و عوض میشن. نمیدونم که مثلا تو الان ایمپلوی نفر 1 و 2 و 3 و 4 و 5 و 10 هنوز تو کمپانی هستن. تو کیس فنیاش هستن. جالبش اینه تو کیس فنی و پروداکتیاشون هستن. یعنی 2 نفر پروداکت منیجری که اولین پروداکت منیجر یک تانت بودن هستن. فنیای یک تانت هم یه نفرشون رفت کانادا، از اون اولیه یکیشون رفت کانادا، یکیشون هم نیست. 5-6 نفره بقیه‌شون هستن. آره خیلی جالبه که ما اصلا راجع به یک تانت اصلا حرف نزدیم. هیچ نگفتیم. ببین یک تانت ولی خب بیزنس خیلی اسمارتیه، خیلی هم یعنی دقیقاً همون داستانیه که وقتی چند بار میره تو پاچت میفهمی که داش یه چیزی میزنم که توش پول درآد و نیازم هست و اصلا دنبال قیرتی بازی و اینا نیست. اصلا کلا اینجا دنبال ایران تو جای قیرتی بازی نیست، جای بیزنس خیلی جدی خشکه که پول در میاره و نیاز رو حل میکنه و خیلی هم نیاز هست. یعنی همین الان تو دل ایران که بری اینقدر شروع میکنی کار کردن سه نیازا رو میبینی. یک تانه تو یه اد نتورک دیگه. یعنی اگه بخوای مثلا بخوای مقایسهش بکنی به چی مقایسهش میکنی؟ به گوگل ادز. در حقیقت بخوای جامع تر بگی گوگل مارکتینگ پلتفرم که گوگل ادز توشه و بقیه چیزای مارکتینگ. الان ببین یک تانت هولدینگه، خود یک تانت ادز داره ساپورت میکنه، نجوا داره مسیج دیلیوری و مارکتینگ اتوماسیون و اینا رو داره هندل میکنه. اینا رو اکوار کردین یا تو خودتون ساختین؟ خودمون ساختیم. جریان داره سوشال مارکتینگ رو هندل میکنه. بعد چون تو ایران که تو فیسبوک ادز و اینستاگرام ادز یه فیدبک بدم راجع به اینه که داری میگی. من اتفاقا برای همین پادکست اومدم مثلا یه فاز بگیرم ببینم آقا مثلا ما بخوایم تو اینستاگرام بیشتر شلوغ کنیم چه جوری میشه. چون مثلا من الان یه داستانی که دارم اینه که من فکر میکنم که این پادکست کانورژن ریت آدمایی که برای اول بار گوش کردن و بعد به لیسنر تبدیل شدن خوب بوده. یعنی من اصلا فیدبک منفی به اون شدت اصلا داره ندیدم. خیلی برام عجیبه و کار دلم هست. بعد از یه حدی بعد دیدم تو این کامنت های کست باکس اینا ملت می‌نویسن آقا حیف این پادکست که مثلا انقدر ویو داره و اینا. یکم شروع کردم نگاه کردن و اینا، سرچ کردم مثلا جریان. بعد این وبسایت ها رو مثلا من به عنوان کسی که مثلا اومده بود تو ایران و اینا مثلا با گوگل سرچ اومده رفتین نگاه کردم، مثلا من متوجه نمی‌شدم که آقا این جریانه الان، چون دیدی که نصف وبسایت‌های ایران هنوز بالان ولی کار دیگه نمی‌کنن. می‌دونی این اکتیو نیست. بعد اونجا شماره واتساپ بود، بعد مسیج واتساپ میدادن، بعد با این نفر باید صحبت می‌کردم، بعد مثلا اینجوری میگفت بفرمایید. می‌دونی یعنی آخرش هم نفهمیدم که این کار می‌کنه کار نمی‌کنه چه جوری کار می‌کنه. خیلی خوب پرزنت نشدم نسبت به اینکه که استفاده کردی خودت. همون اوایل که اومده بودم دیگه، شاید مثلا یه سال خورده پیش. نه بابا مثلا هم هفته پیش. حالا بعد این پادکست حرف بزنیم راجعش، ببینم که چیه، منم استفاده کنم از نظراتت، بریم ببینیم چیکارش کنیم. آره سوشال این قسمت هندل میکنه، تریبونمون سئو و رپورتاج آگهی و اینا رو هندل میکنه. یعنی اگه تو نگاه کنی کل دیجیتال مارکتینگ ما این قطعات مختلف این پازل رو در حقیقت داریم پروواید میکنیم و خدا رو شکر خوبم پیش رفته، بیزنس سودده. یعنی الان شما روی ادز موبایل دلیوری و نمیدونم بین تبلیغات موبایل و اینا رو هم میکنین؟ تبلیغات موبایل من انجام میدیم. دقیقاً. اوکی. اونا مثلا رقیبتون کی میشه؟ تپسل میشه تو ایران. بازم هست دیما هست تپسل هست. آره بچه قوی هم هست. آره ما خود ریحون با تپسل کار میکرد. بچه‌های قوی و چیزی هم هستند، باهوش و تالنتن، واقعا کارشون درسته، دوستشون داره. اینجور چیزاست. یه آژانس دیجیتال مارکتینگ زدیم که کار کامیونیکیشن و کمپین طراحی و اینا رو انجام میده. هارمونی این یه دوره‌ای بود خیلی به داستان ادا بود و نمیدونم سر و اومد کردشون تو دل هم و یادم نیست اسمشون چی بود. ادرو بود و چیز بود، فرقش چی بود، ای نتورک بود. چی شد اینا زندان؟ ادرو که رفت، ادرو فکر کنم مال کافه بازار بود، بعد دادش رفت به یکی دیگه. عدد بود. ادرو سراوا زده بود زیر نمیدونم منم دقیق زیر مجموعه این نتورک بود، بعد رفت تو دیجی کالا اگه اشتباه نکنم. یعنی چه اتفاقی افتاد بعدم نمیدونم کنسل شد چی شد اینا نمیدونم. این نتورک هنوز کار میکنه؟ این نتورک هم نه، اینم نیست. کلیکیاب بود اونم الان نیست. سابا ویژن بود که اون خیلی الان لیمیتد کار میکنه.
مین مارکت میتونم بگم دست ماه و تا حدی شما درصد. ادعای بزرگترین رو دارین. آره اون که چیزه، اون که دیگه درش بحثی نیست. آره اون که آره مثلا فکر میکنم یه جا نمیدونم، ببین آمار رسمی هم که هیچکی تو ایران منتشر نمیکنه که من خودم دارم، ولی فکر میکنم از جنس 80-20 مثلا 81 تا نت 20 رو هم مثلا یه همچین چیزی 80-20 70-30 مثلا یه همچین چیزی فکر میکنم باشه. ولی اگه آمار رسمی مثلا منتشر میشد خیلی بهتر بود، تخمینم اینه. ولی تو کار تولید محتوا مثلا این داستان جوابگوی ما میدونی که مثلا ما وقتی جوابگو که الان نتیجه MVP ترایب بود، ما اتفاقا به علی بابا و اینا همه می‌خواستن از اون بخواستن بگیرنش و اینا. اون موقع بود که اینجوری بودیم که اینو خب پس میتونیم به اپلیکیشن سازمانی تبدیل کنیم، ولی ایران نه. به خاطر اینکه مثلا علی بابا مثلا اینطوری بود که میخواد داره بلیط هواپیما و قطار میفروشه دیگه، ولی یوزر جورنی چیه؟ یارو داره سرچ میکنه مراکز خرید در ترکیه کجاست. میدونی خب تو وقتی داری سرچ میکنی مراکز خرید در ترکیه کجاست، داری اینتنت نشون میدی، داری اینتنشن داری یه بیهیویر نشون میدی، داری میگی آقا من تو برنامه‌ام که برم ترکیه. و اگر مثلا تو بری اونجا و یه حالتی مثل کورا باشه، کوئسچن اند آنسر باشه و همون حرفی که خودت هم زدی همون اول مثل بیزنس وکیلت، ما مشکل کانتنت آقا چگونه گواهینامه بگیرم الان گوگل کنم من نمیدونم چه سایتی چه درست با چه اطلاعاتی میاد. و واسه همین کورا خیلی اینجاها رو گرفته بود توی خارج از کشور. و مثلا ما تو هر چی سرچ بکنی که شاید نتونی برای یه لندینگ پیج سیو بکنی، تو سوال جواب میتونی سیو بکنی. یعنی تو میتونی خیلی از کسایی که اینتنشن رفتن به ترکیه و هر جای دیگه دارن مراکز دیدنی دبی کجاست نمیدونم، بیزنس مدلش همیشه افیلیت. نه خود کمپانی میتونه اون بکنه اون به عنوان انجمن و فروم بعد داره میخونه همونجا میگه آقا بوک کن بلیط به ترکیه تو، میدونی. یا مثلا یعنی بیزنس ها به این تیپ بودن. ببین الان این بخش کانتنت مارکتینگی که در حقیقت الان تو داری میگی، خب بیزنس تو ایران انجام میدن، خیلی هم پول میذارن سر بلاگ خودشون. بلاگ کار نمیکنه ولی بلاگ توره. این حالت این شکلی رو من ندیدم. توی سوشال نتورک کوئسچن ردیت میخوای برای بیزنس خودت؟ عملاً آره فهمیدم چی داری میگی. خارج از ایران من ندیدم. کجا داره یعنی این چیزی؟ چی کامیونیتی تو متعلق به یه بیزنس، یعنی یه بیزنس برای خودش دیگه داشت. میدونم تو میخوای بسترش در اختیار بقیه بدی، جای دیدی خودش این کار بکنه؟ میشه همون انجمن و فرومای مسیج بورد قدیمی همه دارن، همه بیزنس‌ها یه مسیج بورد و فروم دارن. یعنی تو ایران واقعا نداریم، ولی تو میتونی بری مثلا حالا ال جی ایران نه، ولی مثلا سرچ کن تلویزیون من خرابه، میری تو کامیونیتی ال جی دیگه، میری تو کامیونیتی سامسونگ، میری تو کامیونیتی، تو الان مشکل مک و آیفون داری سرچ می‌کنی میری تو apple.discussions.apple.com، ولی ما اینجا اون دیسکاشن فروم رو نداریم. گرفتم چی داری. سایتامون جداست، انجمن مثلا آیفون بازان ایران مثلا باید بری اون تو. ولی خود بیزنس انجمن نه. تو الان میتونی بری توی قسمت دیجیکالا سوال جواب بکنی با بقیه یوزرها زیر اون کامنت. آره دیگه اونطوریه، ولی مال ما یه قشنگ یه مسیج بورد سوشیاله. گرفتم چی داری میگی، فهمیدم. که برای اسیو هم تمام، یعنی چرا یارو بره تو ردیت بحث کنه بیا زیر صفحه خودم. این مدل که مثلا با 4 نفر بری فیدبک مثبت بگیری و بعد ببین آقا این ارزش این داره، برم بیزنس بزنم باش، در حقیقت تبدیلش کنم ولی به بیزنس اینجوری بگم. مدلی که شما رفتین جلو مدلیه که اصلا من نرفتم کانادا ببینم میخوام چیکار بکنم. من اینجا فهمیدم چیکار میخوام بکنم، رفتم کانادا. مدل قشنگه. آره من خیلی اون مدل اونطوری اصلا اینو یاد گرفتیم در درصد خطا رو کم کنیم. تو حالا این همه وقت MVP و اینا میذاری بعد میخوای بزرگترین مشکلت که ممکنه وضع مملکت چی باشه رو در نظر نگیری. اصلا اینی که داری میگی ببین یکی از المان‌های کالچری که ما تو یک تانت خیلی راجبش حرف میزنیم، من خودم خیلی تاکیدش میکنم، پرابلم فایندینگ. من حتی پرابلم سالوینگ هم قدیم میگفتم، پرابلم سالوینگ الان نمیگم، میگم پرابلم فایندینگ. شما فوکست بذار رو پرابلم، چون سولوشن دادن واقعا به سختی خود پیدا کردن دقیق و درست پرابلم نیست. بچه عزیز فوکست بذارین پرابلم رو پیدا کنین. وقتی تو پرابلم رو پیدا کنی بعدش میری سولوشنش هم تهش پیدا میکنی، اونو سالو کنه دیگه، بخوای حلش کنی. براش ارزش قائلم، احترام قائلم و میگم سولوشن هم چیز مهمیه، درش تو سولوشنته که جواب میگه. مارتین بصری که اصلش پرابلمته. مارتین بصری که من باهاش حرف زدم راجع به حرفی که تو میزنی حرف خیلی خوبی میزد. میگفت
باید با پرابلم فال این لاو بشی. آره. میدونی، یعنی باید عاشق مشکله بشی، چون سولوشن تو بازهای زمانی عوض میشه. میگفت یه موقعی مثلا چه میدونم مثلا این یادته مثلا مشکل مثلا اسپیکره، مثلا بعد تمام این اسپیکر بلوتوثیا اومد و نمیدونم این داستانا اومد، بعد الان ولی از این اسپیکر گنداست که همه مثلا وصل میکنن و مثلا تو الان مثلا دیگه نمیخواد اون کارو بکنی و خودش مثلا تو نتورک وای فای میفهمه، حتی بلوتوث کانکت هم. یعنی هی سولوشن ممکنه عوض شه ها، یعنی سولوشنت بر اساس گذشته زمان عوض، ولی پرابلم رو داری هنوز همچنان همو حل میکنی. یعنی یه بار نباید سولوشن بدی که بعد دیگه بگیم برات 20 سال کار میکنه. آره و حرفت که خیلی درسته. منم خیلی این نگاه رو دوست دارم تو استارتاپم. من خیلی خودم این سمتی هم دقیقاً که اصلا چیه مسئله چیه میخوای حل کنی. خب چیزی تو باید بتونی بخوای حل کنی دیگه، از اونجا شروع کنی. یه جایی تو 10 تا مسئله رو حل کردی، حالا میگی این 10 تا مسئله دیگه هم با اینها هم افزایی داره، اونم میذارم تنگ این. خب مثلا فرض کن تو یک تنت ما میایم مسئله چه میدونم دیسپلی ادز و گوگل ادز و مثال دارم میزنم، نیتیو ادورتایزینگ گوگل و ادز اینا هم هندل می‌کنی؟ آره. آها پس فرض یعنی کن اینا رو الان من دارم مثلا داخل یک نت کاور میکنم، میگم حالا ببین مشتری من ویدیو هم میخواد، من ویدیو هم بیام هندل کنم از این به بعد. خب ولی معمولا حداقل تو نقاط شروع خیلی اینجوری نیست که یه چیزی رو بیام کنار بقیه بذارم و بسازی. تو اون نقطه ساختنه چه مسئله‌ای رو من میخوام حل کنم، مثلا چی دارم. خب مثلا میگه که خب این داره کار میکنه دیگه، بقیه دارن ما هم بزنیم. دیدی دیگه چی بزنی آخه؟ خب چی داری، چی میخوای حل کنی؟ زده دیگه. خب بعد یه چیزی سهل اینو من دوست داشتم ازت بپرسم، چون تجربه زیاده، تجربه خیلی بیشتر از من، تجربه اووری داری من ندارم. ببین تو وقتی مثلا میشینی کتابای ریت هافمن رو میخونی، پادکست رو میشی مسترز آف اسکیل رو گوش میکنی ببین چی میگن. کلید واژه‌ای که خیلی میشنوی چپ راست اینه که ما میخوایم مسئله فلان حل کنیم، ما ویژنمون اینو حل کنیم، ما میخوایم روی این کار کنیم، ما میژنمون اینه. یعنی کلید واژه ویژن این کارو میخوایم بکنیم، این مسئله رو حل کنیم، ما همینجور میشنویم بک تو بک. یعنی انگار اصلا همه چیز حول این دیزاین شده که من مثلا میخوام مسئله رو حل کنم، کیا با ویژن من همراستان بیاین. مثلا من همچین فازی میگیرم، خیلی از اونور این فاز رو دورم و از نزدیک ندیدم، اینو میگیرم. داخل ایران خیلی اینو نگرفتم، خیلی کمن، شاید توی نسلی بودن، الان خیلی این شکل نیست. بیشتر میگن من مثلا میخوام این کار رو انجام بدم، این پول توشه. مثال دارم میزنم چی میگم، یا مثلا بقیه دارن این کار میکنن منم بکنم خوبه. خیلی تو ایران اینو میگیرم این شکلیه، یا من خیلی بایاس شدم؟ نه درست خیلی میگی. ببین بحث هیچ وقت به نظر من ساخت محصوله نبوده، چون ساخت محصوله راحته، حتی شاید پیدا کردن مشکل هم نبوده. میدونی یعنی وقتی برنامه نویسی چه پروداکتی هم داری، اصلا یه جمله از ناوال میگه دیگه، میگه کسی که میتونه فکر بکنه بسازه بفروشه آنستاپبله دیگه، جلوی این آدمو نمیتونی بگیری، هم میتونه بفروشه، هم میتونه بسازه، هم میتونه به ایده فکر بکنه. و مشکل استارتاپ هیچ وقت، اصلا من فکر کنم ماهایی که به عنوان یه برنامه نویس و پروداکت و یه چیزی بلد بودی، حالا گفتی بریم کمپانی هم بسازیم، اتفاق افتاد اینه که ما نه مشکل رو داریم حل میکنیم، نه داریم سولوشن رو داریم مثلا روش فکر میکنیم. ما داریم تیمی رو پیدا میکنیم و میسازیم که داره مشکل رو حل میکنه و ما همش این تو این دنیای پروداکت ساختن موندیم. این که همش بحث ویژن و ایناست، اینه که این 10 روز 20 روز اومدن هم چون داری بهشون حقوق میدی داره کار میکنه، ولی تو از یه جایی به بعد باید بری کنار و خودتو اسکیل بکنی برای اینکه بتونی. و الان هم مثلا ایلان ماسک هم داره تسلا رو میسازه، the machine that builds the machine، یعنی داره یه ماشینی میسازه که ماشین رو میسازه. دلیلی که این بحث هی ویژن و میشن و اینا میاد اینه که آقا این ماشینه رو من چجوری بسازم؟ مثلا دیگه نمیخوام پروداکت رو بسازم، من میخوام یه ماشینی بسازم، یه موجودی بسازم، یه ارگانیسمی بسازم، یه مجموعه‌ای بسازم که خودش اصلا بعد یه ایده هم که کار نمی‌کنه مثل گوگل، داره دیگه تو خودش میره یه ایده دیگه پیدا می‌کنه، یه چیزی که پیدا می‌کنه میسازه. و به نظر من اینه که ماها یه مقداری خیلی وقته که دیگه تو دنیای پروداکت و اینا موندیم و وقتی وارد بازی شدیم اصلا مثلا مشکل ریحون مثلا مگه ساخت پروداکت بوده و مارکتینگش بوده و مثلا انجینیرینگش بوده و اینا، یا ترایب مگه مشکلش؟ نه، مشکل من تو ترایب ریموت بودن آدما و ساخت آدما کنار هم بودن و انگیزه نگه داشتن و انرژی داشتنشونه. من الان دیگه من تو وارد بازی روانشناسی شدیم یه جوری عمل. میدونی یعنی من تو تیم بسازیم و الان تیم ساختن کار سختیه
و همیشه هم از داخل ما پاره شدیم. من فکر نکنم از نیروی بیرونی، حالا جدا از این داستان اینوستور و اینا، ولی از داخل همیشه پاره شدیم. و من فکر کنم دلیلی که بحث ویژن و اینا میشه اونم اینطوریه که ببین میگن یه جمله خیلی بالی هست، میگن اگه یه تیمی if you stay long enough together you eventually find a solution. اگه به اندازه کافی به مدت زیادی کنار هم بمونین یواش یواش سوراخ راهو پیدا میکنین. همون بحث پیوت، ولی همون بحث، ولی اینکه زود میپاشیم ما از هم دیگه، میدونیم. و مثلا که حتی همین الان تو فکر کن مثلا 4-5 سال من اومدم رینو ساختم، این همه آدم و انجینیر اینا میشناسن. الان دوران کانادا از اول سلام علیکم خسته نباشین سهیل هستم شما اسمتون چیه، بعد یارو منو میشناسه نه قبول داره نه هیچی. البته با موج مهاجرت 1-2 سال دیگه اوور بیشتر میشناسه تا ایورا. آره. ولی خب میگه منظورم که این هم بیلد کردیم دیگه. یعنی میخوام بگم که من فکر میکنم جواب سوالت، یعنی مشکل فعلی منم هست اینه که من دیگه دغدغه‌ام پروداکت و محصول و پروسس و اینا نیست. من I'm trying to build the team that builds the product. اونه واسه همینه که دیگه بعد اوکی آر و اینا میاد وسط، اینه که همه آقا دیگه ما چی داریم میسازیم، برنامه 2 ماه دیگه چی، برنامه 1 سال دیگه چیه، برنامه 20 ماه دیگه چیه، میدونی یه رو سوال داره واقعا، مثلا میخواد ببین آقا چیه ما داریم میسازیم، چون ما همش تو لحظه داشتیم میساختیم، میدونی. و من فکر کنم دلیلی که خیلی راجع به این ویژن رو میشناسیم اینه که داریم تیم میسازیم. حرفت درسته، خیلی هم من دوست دارم اینو. پس تجربه‌ای که تو هم داری از حالا تجربه خارج از ایرانت همینه. من مشکل فعلی هم هست اصلا جالبه که دنیا ریموت هم شدیم. منطقه هم هست و من میخوام حالا روی این یه حرفی بزنم دیگه. فکر کنم چیزام شد، تایمم خیلی گذشته، تایمی که کلندر کرده بودم رد شدیم. نه راحت باش، هر چقدر پای من که دارم لذت من میخوام بگم این بخش تو ایران نشده نیست. چی میگه؟ آخه نباید هم از اونجا شروع بکنیم. چه 5 سال دیگه مثلا از من این سوال زیاد میپرسن تو اینترویو ها، یعنی داخل خود یک رانت مثلا مصاحبه میگیرن برای رولا، مثلا میگم چه سوالی داری، مثلا سوال میپرسه برنامه 5 سال آیندهتون چیه. ما یه چیز میگیم. ولی قبول دارم. چی آخه میخوای برنامه 5 سال آینده چیه دیگه، داریم راجع به ایران حرف میزنیم. نه ولی تو شاید 5 سال آینده چی؟ خیلی چیزا تو ذهن توئه. یه انجینیری که سینیوره یارو میخواد کریر پتش رو بدونه. آقا من الان میام یک تانه، حالا اونا رو کار ندارم برای اینترویو اومدن که سوالم یکم سوژه شده الان باش دارم میخندن، ولی مثلا انجینیر اومده که آش من الان به عنوان یه دیولپر اومدم چی من زندگی من چجوری قرار اتفاق بیفته، اولا 5 سال دیگه شما کجایین. یعنی سوالو از اون زاویه اینترویو نمیپرسم یعنی مثلا من الان تیم یکی دارم میارم ترایب که الان خود دنیای جوری شده که حالا تو میخوای کریر پس به هر حال 5 سال آیندهش یه جوری بهش بگی آقا تو ایران یکم هم شله کارن. مثلا تو ایران چی آخه میخوای بگی؟ مثلا من باید جست کنم یارو رو، میدونی. مثلا من اونجا الان دارم از یارو اینجوریه که آقا من ترایب انتخاب کنم یا برم شاپیفای. آفرین میگم برای تو میک سنس میکنه. میخوام بگم این که تو ایران نیست، نمیتونن باشه، اصلا چی میخواد باشه. مثلا بپرس 5 سال دیگه مثلا برنامه تو چیه، نمیدونم چی آقا حرف بزنی. تو ایران همش در باره ریپلیس کردن و میک ایت ورکینگ و فایر فایتینگ. چی میخواد من حالا شاید نوع بیزنس تو اینطوریه، ولی خب واقعا یک تانه تهش چیه؟ اگه مثلا بحث آی پی او نیست، بحث ویژن واقعا توه. ببین مثلا من برات مثال میزنم، مثلا ترایب ما الان به عنوان یه مسیج بورد شروع کردیم و قشنگ مثلا اینجوری که آقا امسال قراره این مسیج بورد رو بزنیم، فرمو بزنیم، اول قراره بیزنس ها رو آنبورد بکنیم، اول قراره مثلا بیزنس های سافر از سرویس آنبورد بکنیم، سال دیگه ورتیکال اکسپند میکنیم، بعد مثلا کمپانیایی که توی دنیای سافر هم نیستن رو میخوایم بیاریم رو خودمون، بعد مثلا ساپورت رو معرفی میکنیم، بعد مثلا چت رو معرفی میکنیم. یعنی اینا رو داریم که برسیم به چی؟ به یه سوشال میدیا بیلدر. یعنی پس فردا تو ترایب رو میری لاگین میکنی، یه ویزارد میاد بالا میگه آقا چی میخوای بسازی؟ یه چیزی شبیه لینکدین میخوای، یه چیزی شبیه اینستاگرام میخوای، یه چیزی شبیه توییتر میخوای. چون تمام این سوشال نتورک ها رو اگه نگاه بکنی تقریبا از نظر تک استک 70-80% عین همن. یعنی همشون نوتیفیکیشن دارن، همشون سوشال گراف دارن، همشون سیستم کامنتینگ دارن، همشون سیستم مودریشن دارن. و من اینجوریه که خب فرق بین مثلا لینکدین با فیسبوک فقط بحث اینه که تو دوست داشتی کامیتی راجع به چی باشه، این فیچراش اینا همه، میدونی. اینستاگرام فرقش با یوتیوب منبع به مثال اینه که از نظر تکنولوژیکی بخوای نگاه کنی یو آیش رو فقط یکم عوض کنی، یکی عکس میتونی آپلود کنی، اون یکی عکسو بسته ویدیو میتونی آپلود بکنی، میدونی. بعد قیافش هم فید نشون نده، گریت نشون بده، مثلا میشه یوتیوب. واقعا خیلی فرقاشون در اون حده. حالا درسته که یه مقداری بری ویدیو مثلا حالا دیکودینگ کردن و نمیدونم انکد کردنش و نمیدونم این داستانا رو سایزاشو بیاری هست، ولی فرقش اینه. ولی ایده اینه که آقا چی میخوای بشی؟ من میخوام تبدیل بشم به سوشال نتورک بیلدر. این حالا مثلا ویژن منه، میدونی. یعنی الان اون نیستم، ولی میفهمم شاید یک تانت اینه که آقا چی میگه، همینه دیگه، داریم اد میفروشیم دیگه.
جنس بیزنس تأثیر گذاره توش. خب یه طرفش اینه که من دارم میگم تو وقتی داری راجع به 5 سال دیگه حرف میزنی، راجع رویا داری حرف میزنی، چیز عینیت که نداره که تو خب چیکار کنیم؟ کیرم بتاقی بریم جلو؟ نه قشنگه دارم میگم، ولی داری راجع به رویا حرف میزنی. خب تو ایران با شرایطی که داره چه جوری میخوای حرف بزنی؟ گیره من اینه. خب نپرس این سوالا رو، من میفهمم تو چی میگی. نه اون که سوالا رو میپرسه، ما هم جواب میدیم، اما میخوام بگم این اصلا واقع بین نیست. خب و شاید این که خب یعنی تو ایران تو بیشتر از این که به ویژنری باشی، ببین تو خود تجربه ایران داری دیگه، به هر حال بیشتر از این که ویژنری باشی و اینا، بیشتر در لحظه ای تو بیشتر از این که نسبت به مثلا 3 سال دیگه 5 سال دیگه بشینی فکر کنی استراتژیک فلان بهمان، درگیر امسالی درگیر این خب باشه، پس فکر کنم سوال رو فکر کنم سوال منظور سوال چیز دیگریه. سوال خوبیه. من دارم تو ایران خیلی شاید سوال ویژن نیست، مثلا شاید سوالش که باید، حالا به نظر من، حالا اینی که چون ایران اینجوری ویژن داشته باشیم دلیلی به نظر نمیشه، ولی شاید سوال اینه که آقا رودمپ چیه، میدونی؟ یعنی مثلا باز من تو ریحانم دارم فکر می‌کنم یکم اینو میپرسید، میگفتم اینجوری که آقا اول می‌خوایم مثلا تهران رو بگیریم، بعد می‌خوایم شهرستان رو بگیریم، بعد می‌خوایم منوی رستوران‌ها رو بیاریم، بعد می‌خوایم این کارو کنیم، این کارو کنیم. شاید منظور بیشتر اینه که آقا رودمپ چیه. من میگم شما الان تیم تکتون مثلا شاید برای اون انجینیر رودمپ شاید جذابه، شاید می‌خواد ببینه آقا اسکیلت چقدره، میدونی؟ بعدش هم هر آدمی براش، مثلا من یکی تو اینترویو متفاوته. اچ آر که میاد اینترویو رو پروسسایز میکنه، من خیلی خوشم نمیاد این داستان. انجینیر رو یه جوری باید اترکت کنی، دیزاینر رو یه جوری باید اترکت کنی، مارکتینگ رو باید یه جوری دیگه اترکت بکنی. اینا پشناشون متفاوته، هر کم دنبال یه چیزیه، کم هم پیدا میشه فقط ببینی رو دنبال پوله. انجینیر میخواد بیاد یه جایی اسکیل بکنه، میدونی؟ مارکتینگ میخواد بیاد یه جایی از اول خودش سوشال ستاپ بکنه، دیزاینر مثلا میخواد بیاد دیزاین سیستم درست بکنه، میدونی؟ یعنی بعد ببینی آدم دنبال چی میگرده. میفهمم، درست حرفت. حالا الان خب what is next for یک تانت؟ یا تو اگه میای بیرون چی میشه؟ واقعا هم شاید میرسیم به همین. یعنی ببین حالا اینو بخوام بگم، هر استارتاپی یه جلو برنده داره، ممکنه چند تا داشته باشه، ولی یه دونه حداقل داره که اون بگم تیکر قضیه است، میدونی؟ میبره جلو. توی یک تانت علیرضا تیکر ماه. علیرضا کسی صدات میاد، خودت هم میشنویش. آره اصلا علیرضا کسیه که میبره جلو، میدونی؟ چیز دستشه، چه میگن، فرمون دستشه. و خب خدا رو شکر حالا علیرضا هست و فکر میکنم این خب باعث میشه که خوب شرکت بره جلو. داستانت چیه؟ شاید اینه داستان کمپانی چیه؟ من تو چه داستانی دارم شرکت میکنم؟ حالا دارم خود این تیکت دومیش راجع به خود یک تانت. ببین زمانی که ما شروع کردیم به قضیه فقط یه مسئله رو میدیدیم، مسئله این بود که CTR Conversion Rate برای تبلیغات افتضاح، هزینه بالا، ROI خیلی پایین. یعنی تو مثلا 500 تومن بودجه مارکتینگی میرفتی یا 0 یا مثلا 10,000 تومن در نهایت بهت برمیگشت. ما با این شروع کردیم که تبلیغات ارزان بدیم دست ملت. قشنگ یادمه که مثلا بعد فهمیدی کاستت بالاست. نه اتفاقا خیلی خوب کار کرد چون الگوریتمم خوب بود. 1/4 قیمت در میورد و ترافیک با کیفیت. بعد ما فقط مسئله رو حل کردیم، مثلا برای خودمون حل کردیم. سایت چطور رو داشتیم، اینا برای سایت چطور زدیم، ما اینو نمیخواستیم که اصلا بیزنس کنیم، که اینو برای سایت چطور زدیم. بقیه اومدن استفاده کردن و دیدیم که خوبه، فیچر اضافه کردیم، هر روز بهشون جلسه داشتیم چی میخوای، چی خوبه بزنیم، چی دوست داری باشه و اینو ساختیم. خلاصه اوکی، از یه جایی به بعد شروع کردیم به فکر کردن به این که وقتی راجع به یه صنعت یا مجموعه از مارکت ها به طور کلی صنعت میخوای حرف بزنی، یه سری تولید کننده، سرویس دهنده، حالا یا کالا داره میده یا سرویس داره میده یا کارخونه یا هر چی داری، این دنبال چیه؟ دنبال اینه که من یوزر داشته باشم، یوزر بیاد محصولاتم اول آشناشه، بعدم بیاد حالا بخره یا استفاده کنه، پولش بیاد تو این سیستم، این بشه یه چرخه مثبت اقتصادی. اینو کمپانیه میخواد. حالا بیاد توی بحث کانتنت، یه وبسایت، یه اینفلوئنسر، یه نمیدونم اپلیکیشن، یه بازی، چی میخواد این خدمتی که داره میده، اون کانتنت تولید کردن، اون بازیشو بتونه گسترده کنه، کارهای جدید بکنه، محتوای جدید منتشر کنه. برای این چی نیاز داره؟ به هر حال مفت که نیست چی،
پول داره. تو همه این پادکست داری تولید میکنی، این ابزار هست، اون هست، اون هست، چقدر خرج داره، تایم خودت هست، اگه کسی داری ادیت کنه تایم اون هست، حقوق داره، فلان داره، بهمان داره، آقا خرج داره محتوا تولید کردن. اینه که اون بتونه درآمد کافی داشته باشه برای که این خرجشو که ساپورت کنه، چی اسکیل بتونه بکنه تولید کننده محتوا. و نمیدونم یادت میاد یا نه 4-5 سال پیش 5 سال پیش تو ایران از این تبلیغا کل وب بود که یه دکمه زبدر داشت میزدی رو زبدره، یه تبلیغ جدید واز میشد میگفت ساعت برنده شدی، یه پاپ میومد تو پوزت، بعد از این بنرهای چشمک زن همین از مطلبا نمیتونستی پیدا کنه، خیلی سخته بود. واسه اینا رو خیلی تغییر دادیم. پس این سایدش هم ساید یوزره. ما با این محوریت اومدیم که بیایم کاری کنیم که کمپانی با یه عدد خوب یوزر بگیره، یوزرش انگیج کنه، مدیا با یه درآمد خوب محتواشو منتشر کنه، یوزره که این وسط داره با این کمپانی آشنا میشه و از مدیا استفاده میکنه و این وسط داره کانتریبیوت هم میکنه در حقیقت روی اون عده، اکسپریانس بهتری داشته باشه. یعنی 3 تا زل بود دیگه، 3 تا رأس داره. میدونی چی میگم؟ کمپانی، تولید کننده مدیا، یوزرایی که دارن این تبلیغات میبینن از این مدیا استفاده میکنن، در نهایت هم میرن توی اون در حقیقت کمپانیه. این یک تا وسطشه. چی میگم؟ با این شروع کردیم که بیایم این مثلث رو بهینه کنیم. از اینجا بعد تارگتمون این مثلث رو بهتر کنیم، آر‌وآی تبلیغ کننده رو ببریم بالاتر، الگوریتممون رو جوری تغییر بدیم کانورژن ریت بهتر بشه، صاحب مدیا درآمد بیشتر داشته باشه، مدیا بهتری تولید کنه. خب شروع کردیم به این کارا. بعد این رفتیم جلوتر، تا اینجا عهد بود، شروع کردیم چنل‌های مختلفو زدن. بعد یه مدت شدیم به این که ما می‌خوایم مقصد دیجیتال مارکتینگ باشیم. یعنی چی؟ یه بخشی از اون مارکتینگ است. خب تو بیای و کاری بکنی که کمپانیا تو سکتورهای مختلف بیان سراغ تو به عنوان اولین جاشون، مقصدشون، و تو نیازهایشون رو رفع کنی، بگونه که اینو بتونن یوزر متناسبشون رو پیدا کنن، انگیجش کنن، نگهش دارن، ریتنتش کنن، بیزنسشون رو اسکیل کنن. این چی دارم میگم؟ تارگت این بود، هنوزم همین هست، رو اینم داریم میریم جلو. خب این که ولی برنامه بقیه هم هست 100%، ولی خب تو وقتی فیسبوک نیستی، گوگل نیستی، چجوری میتونی انقدر تارگتت اد دلیور بکنی که کانورژنت انقدر خوب درآد؟ اصلا میتونی چه نوع دیتایی دارین کالکت میکنین؟ آره ببین البته خب حالا اگر الان بحث این هست که چای کوکی ها مثلا تو آینده حذف بشن و اینا، ولی با شرایط فعلی ما کوکی ها رو داریم. با کوکی ها تو میتونی داشته باشی که آدم مثلا کجا رفته، چیکار کرده، ترکش داری میکنی دیگه. یه چیزی شبیه فیسبوک پیکسل. آفرین، دقیقاً تارگتینگ رو داریم. همین الان داخل سیستم یک تانت تو تبلیغات مثلا کمپین ری تارگتینگ میتونی ران کنی، کمپین کیوردی میتونی ران کنی. مثلا تو میای داخل یک تانت میزنی که پادکست، یا میزنی پادکست، استارتاپ، کوفاندر، بنیانگذار، این کلید واژه‌ها رو میزنی. این برای تو یه فضای وکتوری درست میکنه. هر یوزری که بیاد تو این فضای قرار بگیره، تو این یوزر رو الان میتونی تارگت کنی. گفت چی میگم؟ این الان داخل سیستم اینترنت تو برای پادکستت میتونی استفاده کنی. به جای که بالک بری تبلیغ کنی که به هیچ دردت نخوره، از این دیتا استفاده میکنی، نشونه یوزر تو میدی که دیتا یوزر رو بوده. چجوری داری؟ از کوکی اون چیکار کرد که این کوکی ها براش رجیستر شده؟ رفته یه پادکست دیگه گوش کرده؟ نه. من تو اپلیکیشن ها که دارن تبلیغات رو نشون میدن، شما کاتگورایز کردین و تو وبسایت ها چی دارم؟ پیکسل دارم. از طریق پیکسل دارم کاربر ترک میکنم. شما تو وبسایت ها پیکسل میگیرین؟ آره ما پیکسل داریم. دقیقاً مثل چی؟ مثل گوگل آنالیتیکس چیه؟ پیکسل دیگه. ما هم دقیقاً همینو داریم و دقیقاً ترک میکنیم. مثلا انونیموس تو رو نداریم، نمیدونی سویل کاربر ایکس 153 این کاربر اینا رو دوست داره و تو تارگتینگ هم استفاده میکنیم. و با این آدینس‌های مختلف میسازیم. پس اینو برای کسایی که گوگل پیکسل، یعنی یک تا پیکسلتون چی اسم داره؟ اسم داره نمیدونم، پیکسل میگیم ما. یک تا پیکسلتون برای اونی که ولی ادز داره، یعنی اون اینسنتیوایزه که این اسکریپت رو بذاره رو سایتشون، داره ادز یک تانتو نشون میده دیگه. از دو طرف، هم اونی که ادز رو داره نشون میده، هم به تویی که داری تو سیستم ادز میری، کمپین میری، میگم اینو بذار که ریتارگت کنم کاربرای داخل تو دیگه. چجوری میشه این کارو کرد؟ دو طرفی. مثلا یعنی من که وبسایت ندارم، جای اسکریپت نمیتونم اینسرت بکنم، فکر چجوریه؟ یکی این، یکی همین که آدیویی میدی به ما نمیتونیم تبلیغ بگیریم. آفرین، اتفاقا این جزء پروژه‌ای بود که تو اوکر قبلی من خیلی پیشنهادش دادم، انجام نشد. یعنی چیز شد الان پادکست نرفتن سمتش. من اتفاقا این ایده رو داشتم
که هم بیام داخل پادکست و اینا بذاریم، تبلیغات آدیویی، هم مثلا بیام یه کار دیگه کنیم. الان مثلا یه ترندی که من داخل مدیومم هست داره راه میفته، نمیدونم افزونه‌هاش هم دیدی یا نه. خیلی دیگه این افزونه هست که متن خبر رو برات میخونه، دیدی میزنی روش میخونه. این ایده من اصلا از اینا هم استفاده کنی، روی اینا هم تبلیغ بری، یعنی اصلا ابزارشو بزنی، چون ابزارش که یه دونه تکست و اسپیچه، چیز خاصی نیست. نه حالا میونه کلمه این ایده رو من خیلی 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 قدیم مثلا شاید بگم 10 سال پیش به اون ایده داشتم. و اینجوری که چون من هم دوست دارم آهنگ گوش کنم، هم دوست دارم مثلا اخبار رو بخونم، اینجوری که ای کاش این تکست به اسپیچ بشه برام بخونم، بعد یه بک‌گراند میوزیک ریلکس هم پخش بشه. این میکس اینو اگه من بدیات حتی ای بوک، من دوست دارم ای بوک رو با آهنگ بخونم. آره بعد تکنولوژی تکست و اسپیچم اینقدر مثلا چیز شده، خوب شده الان که کامل کار میکنه، اصلا مسئله پیدا نمیکنه. این اتفاق ما دوست داشتیم بزنیم، شاید دلیل اینکه نزدیم محدودیت ریسورس‌های فنیمون بود، یعنی آدمای فنیمون. از همین تریبونت استفاده کنم راستی به کسایی که دوست دارن تو حوزه تبلیغات، تو حوزه ادز، دیجیتال مارکتینگ و هر چیزی که نزدیک به این فضا هست، که خب فضای بی تو بی هم هست و نزدیک به این فضا، اگه ایده‌ای دارین که فکر می‌کنین خیلی مثلا خوبه و نزدیک به ما به شدت از سرمایه‌گذاری روی ایده استقبال می‌کنیم، میتونیم شرکت مشترک بزنیم، میتونیم بیایم داخل یک تانل با هم توی فضای کار کنیم، همه جورش هست. به شدت پایه این هستیم اگه کسی اینو گوش میده یا کسایی رو میشناسه که این شکلی هستن برسونیم به دست مخاطبش. اصلا همین ایده‌ای که زدم، همین ایده‌ای که گفتم یا همسال اینا، اگه کسی هست، چون ما خودمون ریسورس فنی میخوام بگم جایی که باتل نک دیگه نمیتونی از حد بیشتر بری، اگر تیمایی هستن که پای اینجور کار هستن به شدت استقبال میکنیم. میتونن به من تو لینکدین میتونن به من پیام بدن، من بررسی میکنم. لینکدین رو تقریبا هر روز چک میکنم. توی تلگرامم هم میتونن پیام بدن. کانال تلگرامم هم بالای پیج لینکدینم گذاشتم، یعنی تو تلگرام مثلا بزنین پیمان فخاریان پشت سر هم میاد دیگه. مسیجم میتونن بهم بدن، من برای استفاده از این تریبون یه فاکتور میفرستم، بعدش هم که مرد مومنتوم میگم میخوام برم دیگه. ببین من حالا من آقا چه ربطی داره، یه شخصیت حقیقی داره میره، مهم نیست. یک جای با عظمت بزرگی الان وجود داره که میخواد خیلی هم بیشتر رشد کنه و خفن‌تر هم بشه و قطعا میشه. در مورد فاکتورم چیز میکنیم، ما CPA بیس با هم کار میکنیم. ببین من الان درست میگی. ببین من الان خیلی مسیج میگیرم که این شرکت ها میان مثلا میگن آقا تبلیغات بعد همه اینجوری که لطفاً شرایط همکاریتون رو بفرمایید. بعد منم اینطوریم که شرایط همکاری، بعد اصلا من وقت نمی‌کنم بخوام مثلا جواب بدم شرایط هم داشته باشم بعد با اینو دیل بکنم و اینا. اصلا من نمیتونم، حوصله ندارم با کسی الان یکی به یک دیل بکنم و اینا. من در حد همین که مثلا واقعا استوری ملت رو میبینم و دارن حال میکنن و ریشر میکنم به عنوان احترام که دمتون گرم و دیدم و اینا. ولی الان مثلا یک تانت کسی هست که مثلا من میگم آقا بیا، چون من میخوام پول درارم از این قضیه، میدونی من میخوام مونتایز بکنم. خیلی کار بدی مونتایز نکردنش ولی خب خودم نمیتونم هندل بکنم. بیان خود یک تانت همچین کارایی نمیکنه، ولی تو پادکستی که اسپانسر خوره. به نظر من دارم مسیج میگیرم ولی کی میخواد دونه دونه دیل بکنه؟ دونه نکن با یکیشون، به نظرم 20 چیز کن، بگو من 20 قسمت بعدی میدم به تو. تومن میخواد آخه من بهش میدم اصلا. دیگه چیز دیگه داری پادکست فارسی تولید میکنی ریالی بعد. آره اینو داره، ولی به نظر من بگیر 20 قسمتش یکی اسپانسر شه، چه کاریه؟ آقا دوستان پس اگه کسی میخواد اسپانسر بشه 20 قسمت رو اگه بتونی پیش فروش اپیزودهای آینده رو همه رو ضبط کردم مال تو ایران. ببین چون مخاطبای پادکستت واقعا آدمای درست حسابی و آدم درست درمونیان، میارزه پادکستت. حالا ما داخل خود یک تانت هم قطعا استقبال میکنیم از اسپانسرشیپ پادکست. آره چون آدینس تارگتد قشنگ رسما خیلی تارگتد. آره هر کی هم میخواد استارتاپ بزنه برای MVP بیاد یه شوره عدد ریزم برین. ببین به خدا الان تست MVP خیلی راحته. یه وبسایت، یه دونه چت بات، نه لندینگ پیج، یعنی یه لندینگ پیج، یه چت بات، یه سری اد رام بکنی، سریع میتونی فیدبک بگیری. حالا اینو بعدن شاید یکم بیشتر راجعش با یه اپیزود با نیما راجعش صحبت کردم. اصلا خیلی راحت شده دیگه واقعا. ولی دیت کردن ایدت اوکی. مثلا میخوام بگم خارج ایران این کارو انجام دادن، این رفیقای ما خیلی کار عجیبی هم کردن، اومده بودن میگم خیلی کار عجیبی بود. اینا گوگل ادز خوب بلد بودن استفاده کنن. اومده بودن یه لندینگی درست کرده بودن، یه سری وسایل یادم هم نیست چی میفروختن، اصلا یادم نیست نورانی و این نمیدونم چی بود، اینو میفروختن، خودشون هم نداشتن.
فروش میرفت. اینو پیدا کرده بودن. نه فروش میرفت چیه؟ بهت بگم چیکار کرده بودن. یه لندینگ درست کردن، لندینگ خوشگل بود، یه جوری بود عکسای خوبی توش گذاشته بودن. بعد بقیه اینا رو میدیدن مثلا میگفتن که مثلا چه باحاله بخرم. مثلا تو میرفتی تو آمازون، تو اون قالب آمازونی خیلی خوب نمیشناس که ترغیب بشی بگی تو این لندینگ میخرید. بعد چیکار کرده بودن؟ کمپین گوگل ادز ران میکردن روی کلیدواژه همون نمیدونم چی دستگاه نور بود چی بود روی این لندینگ. ملت میمدن تو این لندینگ، عکس و ایناش خوب بود، سفارش ثبت میکردن. خارج کشور، ایران نیست، خارج کشور. اصلا پول در آوردن. گوش بده چیکار میکرد اینو بهت بگم. این سفارش که ثبت میشد آدرس طرفو میگرفت، میرفت با همین آدرس توی آمازون یه دونه سفارش ثبت میکرد، آمازون میفرستاد برای طرف و سود میکرد از این اتفاق. اصلا همینو میخوام بهت بگم. چقدر راحت. اصلا همینو میخوام بگم. یعنی ایده های پول در آوردن خیلی زیاده، ملت نمیدوننش. نصف چیزایی که سرچ میکنی گوگل ادز آمازون میاد بالا، آمازون بیدش نکرده، یکی دیگه بیت کرده، بعد لینک ریفرالشو گذاشته توی اون داره میره اونجا. تو فکر کنید چون تبلیغ آمازونه مال آمازونه، تبلیغ یکی دیگه گذاشته برای یه جنسی که داره چیزش میکنه، کیوردش رو رفته ریسرچ کرده، فهمیده فروشش بالا. جالب بود اینی که گفتی داخل خود یک تانت هم بود، نمیدونم الان هست یا نه ولی بود. دیجی کالا افیلیت داشت دیگه. یه سری ملت میوندن از طریق یک تانت سیستم افیلیت رو پروموت میکردن، از اونجا میگرفتن. کار درست. لندینگ پیجش مال آمازون میشه. کلا ملت خیلی خلاقن، یعنی اونایی که دنبال اینن که پول در بیارن و ذهنشون راش زیاده. حتی داخل ایرانش هست، قطعا خارج ایرانش هم هست. تابستون هویج یخ زده بفروش مشی در میاری. بچه‌م میتونی اسکیلش. یه سوال آخر ازت بپرسم. گفتی گوگل ادز ران میکنین، چیکار میکنین؟ شما میرین دلاری میخرین، خودتون منوال ران میکنین، چه جوریه؟ تحریم دور میزنین؟ ببین دیگه وارد جزئیات ایناش نشیم. تو که تحریمو دور نزدی اتفاقا، یعنی این مثبته. این مثبته. آره. این که چیز مثبته. آره. اینو دیگه حالا جزئیاتش بعد بهت میگم. میخوای استفاده کنی؟ نه فقط جالب بود. پس میشه یعنی تو ایران میتونی گوگل ادز را بندازی اگه کریدیت کارت نداشته باشی. آره. عالی. دمت هم گرم. بسی لذت بردیم. خیلی حال کردم. مرسی. تو از اوناشی پس. پادکستت فوق العاده است. چاکریم. مرسی. چاکریم. فعلا.